ببین تو نمیدونی من چقدر خوشحالم این روزا. نمیدونی چقدر خوشحالم. یعنی خوشحالی من اینه که یه جنس آدمی رو مثل خودم پیدا کردم و با هم دیگه داریم بازی میکنیم. به کورنر زیزی سلیمی خوش اومدید. زیزی امروز به استودیو کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد مسیری که تا به امروز طی کرده گپ بزنیم. من اصلا این مدلی که الان میبینی نبودم. دستشون رو مامانم مثلا میذاشتم زیر چونم که بیا بالا سلام کن. یکی از ویژگی‌های برجسته زیزی در کارهاش روایت قصه است. مثلا تو یه زمانی به خودت میبینی غرق یه چیزی هستی بدون اینکه بدونی چرا. من غرقش شدم. مسئله بود برام تا ببینم از کجا درگیریش با داستان شروع شده. خیلی که بچه بودم ما تو خونه فیلم‌های تاریخ سینما همینجوری پخش بود، همینجوری می‌دیدیم. شیرجه زدیم توی کودکیش. اون تأثیری که از اون فیلم‌ها می‌گرفتم که منو دیسکانکت می‌کرد با همه چی، اون حس خیلی برام خفن بود و اینجوری بودم که این حسو من میتونم به آدمای دیگه بدم. با هم دیگه مرور کردیم ببینیم مسیری که تا به امروز طی کرده چه چیزهایی بوده، ازش چه چیزهایی یاد گرفته. من به صدای خودم بیشتر از به صدای بقیه گوش کردم. کجاها درگیریش با داستان بوده. از موقعی که تونستم قدرت فکر کردن داشته باشم. داستان براش چه چیزهایی داشته. من وقتی یه چیزی میخونم، یه چیزی میبینم، خیلی روم تأثیر میذاره و منو میبره توی اونجا. امروزش رو با هم مرور کردیم. ببینیم وقتی خواد محتوا بسازه چه چیزهایی براش اهمیت داره. چند روز پیش من یه ایده نوشتم که 1 هفته براش زمان گذاشتم و رد شد. کلاً رد شد. در مورد فرم کانتنت با همون صحبت کرد. این شکلیه کانتنت فرم. ببینید. اوکیه؟ یک فرایند منحصر به خودشون که با هم در تیمشون تولید کردن تا همیشه استاندارد ثابتی رو توی تولید محتوا داشته باشن. هر جا من یادم رفت به عنوان همتیمی، به عنوان کسی که الان پایه منه، یادآور بشین به من. اگه یه روز اومدم استدیو حالم بد بود، به من بگین زیزی قرار بود از این کار لذت ببری. و منم به شما اینو میگم. در مورد انگیزه هاش و دغدغه هاش صحبت کردیم. در مورد کوزی کورنره. الان کوزی کورنرم میشه مبل خونم. اگه فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، با من و زیزی سلیمی همراه باشید. هورا! قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم که ما در کوزی کورنر هدف بین‌المللی شدن رو داریم. تو این مسیر کمکمون کنید. ما هر چقدر جامعه مخاطبمون بزرگتر بشه، قدرت رسانه‌ایمون بیشتر میشه و اینطوری میتونیم سراغ مهمونهای غیر فارسی زبان هم بریم. بریم ببینیم با زیزی در مورد چه موضوعاتی گپ زدیم. بعد از اون میبینمتون. چطوری زیزی؟ خیلی خوبم. دم دیگه اومدی کوزی کورنر. قربون شما. من یه جوری خودم رو دعوت کردم. چجوری؟ خودم رو دعوت کردم. چطور الکی میگی؟ بابا یه بار منو دعوت کردی همین جوری گفتی بیا. من گفتم که نه منو دعوت کن. حسین منو که دعوت. قبل از این که ما پروژه رو لانچ کنیم من دعوتت کرده بودم. آره یادمه. 2 سال پیش. دقیقا 1.5 سال پیش. آره. بیشتر. فکر کنم اگر اشتباه نکنم دی یا آذر 1402 بود. یادمه. ما تازه رفته بودیم تو همین استودیو. بعد من اسم کوزی کورنر رو که شنیدم فکر کردم گفتم چی؟ فکر کردم ترکیه. فکر کردم یه چیز یکی یه سریال مثل که هست. آره. کوزیگونه. همین آفرین. بعد دیگه بچه‌ها به فان همش اونو میگفتن که چی شد پادکست رو میری یا نه. بعد گفتن که من نمیدونم اصلا چیه. یعنی اصلا فرصت خیلی درگیر جابجایی بودیم. گفتم من باید ببینم. بعد کلن من اصلا پادکستین که برم مهمون دعوت بشم و اینا رو علاقه ای ندارم اصلا. بعد اینجوری بودم که نه کلن که نه، ولی پادکست رو میخوام ببینم، اصلا ببینم چیه. جالب بود و شروع کردم اصلا موقع دنبال کردم دیگه. تمام شما یه
مهم الانه که نشستیم داریم آره. حرف می‌زنیم. مهمترین مسئله‌ای که من تو رو به خاطرش دعوت کردم، حالا کسایی که دارن میبینن میشنون احتمالاً اینو توی من متوجه شدن که من یه آدمیم که سالهاست دارم نظاره میکنه. بیرون وایسادم، همه چی رو دارم نگاه میکنم، ایده میگیرم، استفاده میکنم توی کارها. به خاطر این ویژگی من متوجه یه نکته جالبی در مورد تو شدم. تو هم چون قبل از اینکه حتی بری سمت تک داشتم نگاهت میکردم، دنبال میکردم، تو ذهنم هست که روی یوتیوب ویدیو به زبان انگلیسی تولید میکردی، بعد اومدی سویچ کردی رفتی سمت این که در مورد ادیت و کانتنت ساختن و اینا محتوا تولید کنی و بعد رسید به تک. قصه جالبی رو دنبال کردی، تهران اومدی و شروع کردی همکاری کردن با بچه‌هایی که توی این حوزه داشتن کار میکردن. نکته جالب از اینجاست که تو برای من خیلی برجسته شدی. با ورودت به کار گروهی با این بچه‌ها جنس محتواشون تکون جدی خورد. از چه بابت؟ از داستانگویی. یعنی صرفاً ژانرشون تاکین هد بود، میشستن جلوی دوربین در مورد محصول سرویس توضیح میدادن. در بهترین حالت ما یه سری بیرول داشتیم میدیدیم که یه ذره بیشتر آشنا بشیم و جذابیت بصری داشته باشه. ولی تو که اومدی تو بازی، کامل سناریو برجسته شد، هوک اومد تو دل ماجرا و تا امروز هم ادامه داشته و حتی کانتنت های اونها هم جنسش کامل عوض چطوری شده. اینو ترک کردی؟ خیلی برام جالبه. چطوری به اینجا رسیدی؟ چجوری این نتیجه رو گرفتم؟ آره چجوری خب نمیدونم دیگه قابلت تاچ تو رو داشتم میدیدم دیگه توی کانتنت تکی خودت، بعد یهو دیدم کانتنت گروهیتون که داره منتشر میشه جنسش از اون جنس شده. حالا ما تو تحقیقاتی که کرده بودیم من متوجه این شدم که تو یه بک‌گراند تئاتر هم داشتی. 6 سال. بیا برگردیم به سرخط. سرخط کجاست؟ زیزی احتمالاً از یک جایی درگیری پیدا میکنه با نوشتن یا حتی خلق کردن. نقطه شروع خلق کردن برای تو کجا بود؟ نقطه شروع خلق کردن برای من یه ذره بچه بودم و اون تأثیری که یه سری نمیدونم چرا واقعا خیلی خوششانس بودم یا چون یه سری از اتفاقایی که برای ما میفته اتفاقیه دیگه و تو نمیخوای اون رو تجربه کنی ولی تجربه میکنی. خیلی خوششانس بودم که خیلی که بچه بودم ما تو خونه فیلم های تاریخ سینما همینجوری پخش بود، همینجوری میدیدیم. گذرا حالا چه میدونم یا اینکه جدی بشینیم پای یه فیلمی. تو بچه کوچیکه ای؟ من آره بچه آخرم. و اون تأثیری که از اون فیلم ها میگرفتم که منو دیسکانکت میکرد با همه چی، اون شروعش بود و اون حس خیلی برام خفن بود و اینجوری بودم که این حسو من میتونم به آدمای دیگه بدم. این شروعش بود برای من. چند سالت بود؟ اون موقع من به خوبی یادمه که از موقعی که تونستم قدرت فکر کردن داشته باشم. یعنی انقدر برام مثلا ما همیشه فیلم می‌دیدیم، یعنی یکی تفریحات ما تو خونه بازی نمی‌کردیم. یه خانواده پرجمعیت هم هستیم ولی بازی نمی‌کردیم، ما فیلم می‌دیدیم. دیتیل بگو. چند تا؟ 5 نفریم، یه دونه برادر و 4 تا خواهر که همه مذهبی، خانواده 100 مذهبی. ولی با این حال یه سری فیلم‌های خیلی عجیب غریبی فاصله ها زیاده یا کمه؟ فاصله ها همه دهش هستن، من 70 مثلا حالا من نمیدونم انگلیسیش چی میشه. فیلم برباد رفته رو من یادمه که خیلی کوچیک بودم اینو دیدم، اصلا این جزئیات مثلا ریزی از اون فیلمه من یادمه و چه تأثیری تو ذهن من گذاشته. فیلم‌های مارلون براندو
که اصلا نمیتونستم تحلیلشون کنم که اصلا این چیه، چرا مثلا اینجوری شد، داستانه چیه، شروع داستان کجاست، اوجش کجاست. ولی با اونا ارتباط میگرفتم، با مثلا اون یه بازیگره با یه اتفاقه میتونستم فکر کنم و ببینم مثلا اتوبوسی به نام هوس، میبینی فارسی هم یادمه اینا رو، اسمشو انگلیسی به خاطر اینکه دوبله میدیدی. دوبله میدیدیم. بله. دقیقاً. خب اون آرشیوه تو خانواده شما بود و تو به عنوان کوچکترین عضو خانواده وقتی بقیه داشتن تماشا میکردن میشستی پاش. آره. خب اینطور چجوری به خلق کردن رسوند؟ ببین من اون حجم از درگیری که با اون اتفاقات داشتم برام جذاب بود. میدونی مثلا تو یه زمانی به خودت میبینی غرق یه چیزی هستی بدون اینکه بدونی چرا. من غرقش شدم. الان که دارم فکر میکنم خالم یه کتابخونه خیلی بزرگ داشت و من میرفتم یکی دوتا از کتاباشو یواشکی، چون مامانم اینا نمیذاشتن، چون ممکن بود اون کتابه حاوی یک سری از اطلاعاتی باشه که نباید من بخونم. داستان مذهبی و اینا رو دارم همچنان اشاره می‌کنم. و من یه کتاب مثلا دخترم فرح، من اینو نمیدونم چرا مثلا تایتلش برام جذاب بود، رفتم این کتابو خوندم که مادر فرح نوشته این کتابو، خوندیش یا نه؟ اصلا چرا باید یه آدمی همچین کتاب بخونه؟ ولی من مثلا توی دبستان اینا بودم، این کتاب رو دیدم، بعد دوباره مثلا تو راهنمایی دیدم که مثلا یه ذره سعی کردم باز کردم بخونم، دیدم نمیتونم، یعنی توانش رو ندارم واقعا. ولی این تو ذهنم، بعد دوباره تو راهنمایی دیدم که یه ذره مثلا سواد خوندنم بیشتر شد. اون موقع یه کتاب مثلا 400 صفحه‌ای خوندم و اون تأثیری که اون داستان رو من گذاشت، خیلی کتاب باحالی نیستم، ولی از اونجاها شروع شد. یعنی از این که من وقتی یه چیزی میخونم، یه چیزی میبینم، خیلی روم تأثیر میذاره و منو میبره توی اونجا. تو مگه ارتباطت با بقیه چجوری بوده که این قطع شدن از حال، از واقعیت برای جذابیت داشته؟ من کودکیت اصلا جنسش چجوری بود؟ من کودکی که نکردم، یعنی هرچی بهش فکر میکنم اینه که من اصلاً به این مفهومی که مثلا یه بچه بازی میکنه و نمیدونم دوست داره، نمیدونم من خاله بازی میکنن و اینا رو من نداشتم اصلا. حالا نمیدونم یا مثلا ویژگی اخلاقی منه یا مثلا به واسطه خانواده بوده. قطعا یه بخشیش به خاطر خانواده هست، یعنی اینکه ما همدیگه رو نمیفهمیدیم اصلا و من فقط بودم، یعنی این تنهاییه، اینکه فقط تو یه نگرشی داری که هیچکس همپای تو نیست، که هیچکس نمیفهمه و منم اونا رو نمیفهمیدم. و این باعث شد که من خب خیلی بیام مثلا با خودم باشم و آدمایی که شبیه خودم باشن و سخت پیدا می‌کردم، باعث می‌شد که هی تنها باشم. من اصلا این مدلی که الان می‌بینی نبودم. یعنی ببین من یه سری فیلم‌ها هست از بچگی من که مثلا سرم اینجا، بعد معروف بود، مامانم اینا هنوز میگن دستشون رو مامانم اینا مثلا میذاشتم زیر چونم که بیا بالا سلام کن. خیلی مثلا تو خودم بودم و گوشه‌گیر و اینا، و ترجیح میدادم که مثلا اون وقتی که میخوام خوشحال باشم با نوشتن سپری بشه. اگه سوالت این بود که خلق کردن از کی شروع شد، از زمانی که من یاد گرفتم بنویسم. از همون موقع داستانای خیلی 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 بیسیک که مثلا یک دختری بود مثلا پدرش رو دوست داشت، می نوشتم بدون هیچ هدفی، فقط می نوشتم. ببین نوشته ها دارم و داشتم و همه رو یه روزی سوزوندم. اصلا حالا خیلی چیه مهمی نبود، اینجوری بودم که اینا چیه، مثلا چقدر مسخره و سطحیه، به نظر خیلی سطحی اومد و همه رو سوزوندم، یه دونه‌شو نگه داشتم. ولی داستان می نوشتم، رمان می نوشتم و اینجوری بودم که مثلا یه روز این رمانه رو چاپ میکنم، این داستانا رو چاپ میکنم، به نظرم این باحاله. گفتگوهای خیلی ساده توی دبستان رو میشنیدم ما بین دوستام و دنبال داستان بودم. دنبال یه روایتی بودم که یه ذره گوشم رو تیز کنه، یه ذره بتونم درکش کنم، بتونم همزاد پنداری کنم باهاشون و اونا رو میرفتم شب مینوشتم. میگفتم مثلا چرا؟ بین
برام جالب بود دیگه، برام مثل بازی بود، مثل سرگرمیم بود انگار، مثلا با این اتفاق سرگرم می‌شدم. تو خانواده احساس تنهایی میکردی، ارتباط نمیتونستی برقرار کنی، این مدلی خودتو سرگرم آره می‌داشتی. این شکلی میتونستم خودم رو سرگرم کنم. دوست چی؟ بیرون چی؟ تو فضای من به یاد ندارم. مثلا یه سریا میگن که میگی دوسته امید دوسته مثلا دبستان تو، میگم نه مگه میشه همچین چیزی. من دوستی هامو اگر توشون عمیق شدم به واسطه باز همین کار بوده. یعنی تونستم که مثلا بعد از یه تایمی آدم هایی که از جنس خودم علاقه‌مند هستن به همین کار رو پیدا کنم، باشون بتونم حرف بزنم. ولی تا قبل از این، یعنی میتونم بگم مثلا بعد از دبیرستان تا قبل اون اصلا هیچ دوستی من هیچ کدومشون یادم نمیاد. مثلا دایرکت بهم میدن میگن که زیزی یادت ما تو دبستان مثلا، اصلا یادم نمیاد. میگم کی؟ میگه بابا من بغلت مینشستم تو مدرسه. اینجوری بودم که واقعا یادم نمیاد. حالا البته که باید داخل پرانتز بگم من حافظه داغونی هم دارم، ولی من هیچ دوستی نداشتم که بگم تاثیرگذار بوده، مثلا اینجوری بوده باشه که من ازش بخوام تأثیری بگیرم و اینا. نه. جدا از سرگرم کردنه چه چیزی برات داشته؟ که ببین از همون عالم بچگی تو خودتو داشتی درگیرش نگه می‌داشتی. چون ببین آدم سنش که کمه، بازیگوشی‌هاش اجازه نمیده بخواد تنها باشه. تنها هم که از دوست داره با اسباب بازیاش بازی کنه، دوست داره با چه میدونم کنسولش بازی کنه. میدونی چی میگم دیگه؟ یعنی خودش رو از یه جنس دیگه میخواد سرگرم کنه تا اینکه بخواد تمرکز داشته باشه بنویسه، یا تمرکز داشته باشه صحبت کردن آدم‌های مختلف با هم رو گوش بده. احتمالاً جدا از سرگرمی چیز دیگه‌ای هم برات داشته. مثلا چی؟ من نمیدونم. برای همین دارم از تو نمیدونم. میپرسم. در مورد اون چیزایی که گوش میدادی با کسی حرف میزدی؟ بر بقیه تعریف میکردی؟ ببین خیلی کم پیش می اومد که مثلا انشا داشتیم دیگه. خب من اونجا خیلی تشویق می شدم طبیعتاً، چون خیلی قفلی زده بودم رو نوشتن، تشویق می شدم، بابتش جایزه می گرفتم. با این حال احساس می کردم که نمیفهمن، چون قشنگ یادمه که مثلا سوم کی نمیفهمه؟ چهارم بچه‌ها نمیفهمن یا معلم؟ همشون، هم معلمم هم با اینکه جایزه میگرفتم بابتش، ولی اینجوری بودم که نه. ببین من از قشنگ از این فازا بودم که نه من خیلی آدم خاصیم، من یه روزی دنیا رو تکون میدم. همه اینو میگن تو بچگی. من انقدر به این دیگه با خودم مثلا تو ذهن خودم اینو داشتم که هیچ کس رو نمیدیدم که مثلا بگم که اینم مثل منم برم باهاش شیر کنم. و واکنشی که میگرفتم اینجوری بود که آخی چقدر قشنگ نوشتی، ولی من اینو نمیخواستم. میدونی؟ اینطوری بودم که نه این خیلی عمیقه، این چیز حالا سطحی بود دیگه، خیلی داغون بود طبیعتا، ولی اینجوری بودم که نه این خیلی خفنه، این در حد آخی قشنگ نیست، این یه چیز عجیبیه، این دنیا رو میتونه مثلا تکون بده. نکته جالبیه که بچه ذهنیتش این باشه که این چیزی که الان من نوشتم توی کلاس انشا حتی چیزیه که آدم‌ها متوجهش نمیشه. آیا این به خاطر مثلا نوشته بود یا احساس میکردی هیچ کس تو رو اونجوری که باید نمیتونه بفهمه؟ نه احساس میکنم هیچ کسی اونجوری که باید من نمیفهمه. خب این آزاردهنده نبود برات؟ چرا؟ برای اینکه آزاردهنده نباشی چی کار میکردی؟ هیچ اقدامی اون موقع نمی کردم طبیعتاً. تلاش نمیکردی نه. دیده بشی؟ تلاش نمیکردی بقیه یه چیزی رو دوست داشتن تو بری عمدن اون کار رو انجام بدی، تو نه چششون باشی؟ نه تو بچگی این کار رو نمی کردم. ببین تو قدرت تحلیل منطق که نداره بچه، منطقی نداری. منطق خودشو داره. آره آفرین، منطق خودشو داره. و تو با خودت میگی که خب مثلا من اینجوری بودم که اوکی من دارم، میگی چی داشته؟ یه بچه چی میخواد؟ سرگرمی میخواد دیگه، بازی میخواد. تو زمانی که سنت
انقدر بچه‌ای تو فقط میخوای بازی کنی. حالا این بازی هر جایی که میخواد این بازی رو بهت بده، میری سراغش. دیگه چی میخواد؟ اکی متمرکزتر شد این نوشتن ها، جدیتر شد برات؟ کلاس خاصی های شروع کردی رفتن؟ من رفتم تئاتر، کی؟ راهنمایی. رفتم تئاتر و اونجا یه ذره متوجه این شدم که آهان این کار ساده ای نیست. رفتی توی گروه مثلا تئاتر دانش آموزی مدرسه‌تون نه یا کلاس رفتی؟ نه مستقل، یعنی کلاس انجمن تئاتر. آره. و با کلاس بدن و بیان هم چه سالی؟ خیلی جالبه. 82 میشه 5 84 5 14 15 سالم بودی. آره دقیقا یادمه، چون 16 من 70 16 سالگی یادمه. این بولترین اتفاق زندگی بود که من یه نمایش رو کارگردانی کردم، یعنی نمایشنامه نوشتم، کارگردانی کردم و فوق‌العاده فیدبک خفنی گرفت. خیلی. خب چجوری با تئاتر آشنا شدی که من پاشم برم انجمن؟ خواهرام میرفت تئاتر. آره. و من 1-2 تا جلسه باش رفتم، خیلی حال کردم و فکر کردم اون موقع این در وروده بینه که مثلا من این چیزا که می نویسم و مثلا یه جایی ببرم، یا مثلا هم گروه های خودم رو پیدا کنم، آدمایی رو پیدا کنم از جنس خودم و بعد بگم بیاین با هم مثلا بازی کنیم، شادی کنیم دور هم دیگه. که اشتباه کردم دیگه. 6 سال من اونجا بودم و بعد 6 سال فهمیدم نه این نیست. بعد تئاتر این که اون تئاتر اون چیزی که میخوام نیست، یعنی اون بازیه رو برای من اون شکلی که میخوام نکرد. و با همزمانی که تئاتر بودم من هنرستان سینما رو انتخاب کردم. یعنی اون موقعم فهمیدم، اول دبیرستان من فهمیدم این تئاتر یه چیزیش هست، این به درد من نمیخوره. و رفتم تو سینما هم که 2 سال بود. با پیش دانشگاهی که همچنان دوباره تو انجمن سینما بودم، درگیر اونا بودم، فیلم کوتاه میساختیم و از این کارا. انجمن سینماگران جوان بودی؟ آره منم بودم تو کرمانشاه البته، ولی من 84 بودم. باحال بود، اونجا تجربه جالبی بود. بازم حس کردم که مثلا سینمای خیلی سخت و پیچیده و اصلا نمیتونی توش ورود کنی اونجوری که مثلا فکر میکنی نیست. بعد سینما هم اینطوری بود که اینا هم خیلی سخته و چرا اینطوریه با اینا. و نه تئاتر به چسبید نه سینماه. شاید ببین چند تا اتفاقه، یعنی فقط خود این نیست، تایتل نیست که مثلا بگی سینما. زمان اون حسیه که اون موقع داشتی. دانشگاه چیکار کردی؟ دانشگاه نرفتم. کلا نرفتی؟ آره کلا. یا رفتی ول کردی؟ نه قبولم شدم، تبریز بود، خیلی دور بود و آره. و اینجوری بودم که با یه پسرم اون موقع دوست بودم و اینجوری بود که نه ما میخوایم با هم ازدواج کنیم. نه رو منم گفتم بله چشم مثلا. آره چشم عباس آقا. دقیقاً چشم اصغر آقا من نمیرم. اینطوری بودش که آره اون دانشگاهرم مثلا این شکلی بودم که خودم خیلی علاقه نداشتم واقعا، یعنی برم دانشگاه. میدیدم که میشه راحت یه کارهای دیگه کرد دیگه، چرا برم دانشگاه؟ اگه میتونی بشین خودت 4 تا کتاب بخون، 4 تا فیلم ببین، تحلیل کن و رشد بده خودتو. دانشگاه چیز خاصی بهت نمیده. تئاتر نچسبید، سینما نچسبید. بعد رفتم بازیگوشی جدید. چی بود؟ بازیگوشی جدید من یه چند تا چیز بودن، آتلیه بهش میگن، آتلیه استودیو، آتلیه عروس. من اینا رو توی کرمانشاه میدیدم و حالا تهرانم دنبال میکردم، مثلا قابل مقایسه نبودن. اینجوری بودم بابا یه سریاشون واقعا مثلا سینمایی میساختن و اینجوری بودم چقدر خفن و اینا، اینم بذار تست کنم ببینم چه جوریه. بعد تو کرمانشاه محسن رشیدی رو پیدا کردم، استودیو سرو، که خیلی آدم خفنیه و واقعا یکی از نقطه‌های خیلی مهم زندگی من شد استودیو سرو. و من اینا رو دیدم، دنبال میکردم، میدیدم این پسره محسن رشیدی چقدر متفاوته، چقدر عجیبه نگاهش، یه عکسای عجیبی داره میگیره. بعد ببین خیلی جالبه، این آقای رشیدی عکاس مستنده و اونو آورده بود توی کارش، میدونی اونو آورده بود توی ودینگ.
و فکر کن مستند، بعد مستند چی؟ مثلا میرفت منطقه کردستان از مراسم‌های خیلی عجیب اونا عکاسی میکرد مثلا. پروژه هنریش بود؟ پروژه هنریش بود، میخواست کتابش کنه و اینا. حالا ولی داستان این بودش که من اونا رو دیدم که چقدر اینا شاید همون آدم‌هایی باشن که من باید برم سراغشون و درست ودینگه ولی برم تست کنم حالا. و رفتم و اون موقع اینجوری بودم که من پول نمیخوام، چون به اون سطح اونا نبودم دیگه، به سطح بچه‌ها نبودم. و گفتم که من پول نمیخوام، فقط منو بذاری من بیام اینجا. به چه عنوانی بعد رفته بودی؟ گفتش که تدوینگر. گفتش که من داشتم تدوین رو شروع کرده بودم و گفتش که ببین به نظرم نه، ما مثلا حالا اونجوری که مثلا فکر میکنیم توان پرداخت و اینا نداریم. گفتم آقا چالشی نیست، من واقعا میخوام اینجا بیام و لذت ببرم، اوکیه من کنار میام. و رفتم. ببین مثلا 50,000 تومان مثلا دستمزدم بود اون موقع، مثلا سال 26 سالم بود. 26 تا 28 2 سال من استودیو سر بودم. تجربه فوق. اشتباه نمیگی 98 رو؟ نه چون اولین ویدیوهای یوتیوبتون آره 98 دیدم. نه 96 تا 98 من 2 سال استودیو سر بودم. خیلی تجربه خفنی بود. خیلی گروه خوبی بودن اونجا که با هم نشستیم گپ میزدیم، حرف میزدیم و اون هی بیشتر شد. میدونی یعنی جنس رو پیدا کردم که آهان این جنس آدمو جوابه و می‌نشستیم تحلیل می‌کردیم. درسته ودینگ بود ولی یه سری ایده هایی که اصلا هیچ ربطی به ودینگ نداشت ما تزریق می‌کردیم و شروع کردیم به شروع کردیم به تبلیغات. 2 تا ویدیو تبلیغاتی ساختیم که بد نبود ولی جواب نمیداد دیگه تو کرمانشاه، اونجوری که مثلا اون نگاه جدید اون دوره حرف میزنن که اینستاگرام یوی ترکید اون موقع. نه اواسط دهه 90 بود دیگه، 95 96 تو تهران مثلا ترکید که برندها و بیزنس‌ها هم رفتن سمت این که روی اینستاگرام اکانت داشته باشن. آره دقیقاً. خودم هم موقع دیگه اینستاگراممو کم کم مثلا یه سری ویدیوهایی که هم میساختیم توی همون استودیو سر ما هم موقع میذاشتم. تو هنوز کار ادیت باشون می‌کردی؟ من تدوین و بخش ویدیو رو بعد مثلا 2 ماه که تدوین کردم، بعد نه بیشتر یه 4-5 ماه که گذشت کلا ویدیو رو به من سپردن. چی شو؟ ببین داستان این بود که محسن میگه من ویدیوگرافر که نیستم، من عکاسم. تو اومدی اینجا چیکار ویدیو بسازی؟ برو بساز. بعد من جودم نه منو ول نکن محسن. و این اعتمادم خیلی خوب بود. یا تصویربرداری، تدوین و مدیریت اون تیم تصویر. مثلا کریمن می اومد، نمیدونم درون می اومد و من اینا رو مثلا منیج میکردم، پلن میچیدم براش که چی کار کنیم، مثلا این پروژه رو کلا چجوری هندل کنیم. محسن البته کمک میکرد، پگاه کمک میکردن بچه‌ها خیلی زیاد. رو مثلا ایده با هم می‌نشستیم برین استورمی فکر میکردیم و اینا. ولی در هر شکل ویدیو در واقع مسئولیت بخش ویدیو شد با من که خیلی هم اولش برام چالشی بود، واقعا سخت بود، پروژه رو گند می‌زدم توش. ولی تجربه خیلی خوبی بود و اینها. و بعد از اون پایان سرو تقریبا 2-3 ماه مونده بود که من تصمیم بگیرم که بیام بیرون. شروع کردم به این که خب من که نمیخوام که تا ابد توی ودینگ بمونم و شروع کردم استارت این کاری که الان میبینید، تولید محتوا در یوتیوب و اینستاگرام. با انگلیسی شروع کردم، دلیلش هم تأثیری که از ویدیوهای پیتر مکینن میدیدم و دقیقاً همون کانتنت هم متوجه شدم. دقیقاً همون کانتنت رو میساختم. یعنی مثلا اون راجع به تدوین میگم، منم گفتم خب عالیه، منم میرم راجع به ویدیو آموزشی تدوین میسازم، انگلیسی هم میسازم. خیلی هم زبان انگلیسی علاقه من بودم خیلی. تو به عنوان کسی که تیم ویدیو رو باید هدایت میکرده یا حتی خودش اپراتور دوری بوده، شروع کرده بودی کانتنت های اونو دیدن که ویدیوگرافی تو بهتر کنی، بعد انقدر علاقه شدید شده بوده گفته بودی خودم برم اونا رو بسازم. خب چرا ویدیو از اون جنس بسازی؟ چرا نری بر خودت مستند بسازی، فیلم کوتاه بسازی؟ چرا یوتیوب؟
ببین برام چون حدس میزنم تو هم از اونایی بودی که نمیدونستی یوتیوب درآمدزاه. نه اصلا کلا نمیدونستم اصلا درآمد چیه، اصلا از کجا باید پول در بیاری یعنی. ببین نمیدونم از یه جای به بعد حس کردم من دارم یعنی الانم که بعضی از بچه‌ها که با من تو تیمم راجبش گپ میزنیم حرف میزنیم، من اینجوریم که بچه‌ها سینما رو بیخیال شید. یعنی احساس میکنم اون چیزی که تو سرم بود که مثلا سینما اینا نه، و حس کردم این پلتفرما زمین منه، زمین بازی منه. چرا سینما نه؟ ببین یه جورایی، ببین من از این حالا من که اونقدر تکنولوژی باز نیستم، من درسته که دارم راجع به تک ویدیو میسازم ولی اونقدری که بگم وای من عاشق تکنولوژی نه، من یه جور دیگه این تکنولوژی رو دوست دارم و این آپدیت بودن توی ماجرا برای من باحال تره. این که مثلا نمیدونم چه جوری مثالشو بزنم. ببین من هر چیزی که جدید می اومد و تست می‌کردم و دلم می‌خواد این تجربه ها رو داشته باشم، تجربه های متفاوت. مثلا یه زمانی اپ کاوچ سرفینگ رو من فعالیت می‌کردم 2 سال. باحال بود، تجربهش باحال بود. برای کسایی که نمیدونن یه شبکه اجتماعی بود که آدم‌ها میمدن پروفایل درست می‌کردن و میگفتن مثلا ما تو خونمون یه اتاق داریم، یه مبل داریم، یه تخت داریم. هر کسی که مسافره داره به اون شهر میاد، به اون روستا میاد، به اون محله میاد، میتونه درخواست بده، ما بررسی کنیم، بپذیریم، رایگان بیاد توی سفر از تخت، مبل، اتاق ما استفاده کنه بره. آره. غذا هم براش درست میکنیم و گپ ما باش میزنیم، با میبریمش فرهنگ هم آشنا میشیم و من بیشتر در واقع یعنی بیشتر که فقط از کشورهای مختلف که میومدن دعوت میکردم. خارجی‌ها رو میبردیم. آره خارجی‌ها رو هنوزم با خیلیشون دوستم. این کار باحال بود. این جنس تجربه ها، این که نمیدونم از یه سری از اتفاقا، پلتفرم‌های جدیدی که میاد من دوست دارم تست کنم. من دوست دارم که برم ببینم چیه، آدم میبینی، نمیدونم مثلا ببین این نوع ریاکشن دادن ها به ویدیو، این نوع تعامل با مخاطب برا من باحال‌تر از سینمای شد. اون ماجراجویی و اکتشافه رو میگی دیگه. آره میگه کارهای جدید دوست داشتم همش انجام بدم، هر چیز جدیدی میومد میخواستم برم تستش کنم. آره اینستاگرام اومد گفتم که چقدر فضای جالب و عجیبیه، من میخوام توی این اینستاگرامه که البته که میدونی ببین قطعاً یعنی خیلی ساده تر بخوام جواب بدم، سخت سینما خیلی سخته. من توی این استیجی که اصلا نمیتونم بهش ورود کنم، با این سطح دانشی که دارم نمیتونم توی سینما برم و چون خیلی برام سنگین تره. چون ببین داستان اینه که ما این نسل نمیتونیم منتظر باشیم 4 سال مثلا یک فیلمو بسازیم و بعد فیدبک بگیریم، میدونی؟ و من نیاز داشتم برای این که اون در واقع سرگرمیه، نمیخواستم که هم داستان فیدبکی که میدونی همه این کارا رو آدم میکنه که فیدبک بگیره، حس خوب بگیره و اینا رو بذاریم کنار. من نمیتونم یه بازی طولانی شروع بکنم، این برام سخته. فهمیدم. جایزت رو باید زود به زود میگرفتی. آفرین. متوجه شدم کامل. اومدی از استودیو سرو بیرون، کانال یوتیوب رو انداختی، کانتنت انگلیسی. بعد عوضش کردی همون کانتنت آموزشی فارسی، درست میگم؟ و بعد تک. چرا تک؟ بازم همون داستان دیگه برمیگره به این داستان آپدیت بودنه. من دیدم که چیزی که داره سینما دوست داشتی، داستان دوست داشتی، میتونستی ریویو فیلم بسازی، میتونستی تحلیل قصه، معرفی کتاب. من اومدم این ویدیو رو شروع کردم دیگه، تو فاز فیلم رو شروع کردم، نتیجه نداد. یعنی اومدم فیلم کوتاه ساختم، بودجه از خودم میذاشتم با اینکه اصلا اوضاع مالیم اوکی نبود، ولی می اومدم به یه طریق این کار رو میکردم. یه چند تا یادمه که استارت یه سری کارام زدم که اصلا هیچ وقت نرفتیم توش و فیدبک ها خیلی منفی بود از سمت دوستام و آدمایی که مثلا می‌خواستم باشون پروژه رو شروع کنم و میگفتن که نه تو برای این کار نیستی، نمیتونی اصلا همچین پروژه هایی رو کار کنی. دیدشون باگ چی بود؟
نمیدونم درست سناریو فیدبک بود یا مثلا تو کارگردانی؟ ببین فیدبک ها خیلی شفاف و واضح نبود که مثلا من بگم که دقیقاً شاید، ولی تهش خلاصش اینه که نمیدیدن که من بتونم یه همچین پروژه‌ای رو شروع کنم. من یادم یه بار مثلا 20 نفر تقریبا آدم و مثلا کمتر 12 نفر آدم آقایان بهرایی بودن که دوستا من الان صدا بردارن، صدا بردار اون موقع صدا سیما بودن. من به اینا گفتم، به یکی از دوستام که نمایشنامه نویسه، فیلمنامه نویسه، محسن سالاری گفتم، 2-3 تا از بچه‌ها یه بار کافه دعوتشون کردم، گفتم من یه همچین چیزایی تو سرمه، میایید مثلا استارت بزنیم این کارو بکنیم، زدم روی میز. اشکال نه. میایید یه همچین کاری رو بکنیم با هم دیگه، بریم سراغ فیلم کوتاه و اینا. و شروع کردن که چون اونا تجربهشون خیلی بیشتر بود و درستم میگفتن کاملا و اینطوری بودن که ببین تو بچه‌ای و نمیتونی بفهمی که مثلا این چه راهیه و همینجوری داری مثلا بلند پروازانه مثلا میگی بیایید بریم فیلم کوتاه بسازیم، کلی داستان داره، کلی کار داره، نقاط ضعفش رو گفتن، چالش‌هاشو به هم گفتن، همه اینا رو به من گفتن و من دیدم او خیلی تو ذوقی خوردم و میگم چند تا تو ذوقی پشت سر هم اومد. بعد کانتنت های همین تدوین و ویدیو و اینا رو که میساختم، بعد اینجوری بودم خب به هر حال برای جلو بردنش پول میخواد، من تا یه حدی میتونم مثلا جلو برم، ولی من اینو بخوام بزرگش کنم این پول نیاز داره. الان چی توی ایران میتونه جواب بده؟ یه ذره بازاره رو تحلیل کردم، شروع کردم بازار رو تحلیل کردم و دیدم که تک توی ایران به سمت خوبی میره و تک نه توی ایران، تو کل دنیا به سمت خوبی میره. توش باشی، آپدیت باشی که چه اتفاقی داره میفته تو جهان، با این مثلا نمیدونم پلتفرم میاد، مثلا توییتر میاد چه تأثیری میذاره، نمیدونم اون یکی میاد یه اقدامی تو اینستاگرام میکنه چه تأثیری میذاره، همه اینا رو تو آگاهی داشته باشی، فکر میکنم برنده بشی. خیلی اتفاق دیگه هم افتاده بود دیگه توی مثلا سال 97-98 مهدی شجاری یهویی شروع شده بود مثلا رشد کردن و پشت بندش تو داشتی میدیدی که انگار شرکتایی که وارد کننده بودن، شرکت‌های کامپیوتری بودن، یهویی متوجه یه نفری شده بودن، موبایل فروشا، و همه شروع کرده بودن اونا هم کانتنت ساختن و رفته بودن چهره‌های جدید آورده بودن. مثلا من خودم اهورا رو از اون طریق شناختم که یکی از این شرکت‌ها چهره اونا بود دیگه، برای اونا کانتنت میساخت اگه اشتباه نکنم. آهان آره یه خب وبسایت. یعنی قشنگ یادم مثلا یهویی اینستاگرام پر شد از محتوای تک و چون خالی هم بود فضا، یه آدم میگفتش داره با کمترین امکانات اتفاقات جالب میفته. اولش هم هیچ کس کانتنت اوریجینال تولید نمیکرد که، میومدن صداگذاری میکردن روی ویدیوهایی که روی یوتیوب بود، ویدیوهای یوتیوبی رو برمی‌داشتن کات میزدن، روش نریشن میذاشتن. این فرآیند جالبی بود. فرزاد چجوری متوجه تو شد؟ من متوجه فرزاد شدم. من فرزاد جدی متوجه شدم. اولین ویدیویی که گذاشت گفتم او این چقدر خفنه. ببین الان که اینو گفتی یادم اومد که من اصلا استارت تکه با یه پروژه اتفاق افتاد. من از سامسونگ گوشی گرفتم، از سامسونگ اصلی، از سامسونگ گوشی گرفتم که دوربینش رو بررسی کنم و با اون دوربینش ویدیو بسازم. کانتنت میساختی؟ یعنی چی؟ یعنی تو حوزه تک داشتی میساختی؟ نه هنوز نساخته بودم. چجوری با تو شده بودن؟ ببین من داستان من اینجوری بود که خب من ویدیوهای به نسبت با کیفیت یه ذره یه چیزی فرق داشت. یه چیزی متفاوتی بود فهمیده بودم و ماجراش این بود که من اومدم خودم درخواست دادم گفتم که من یه گوشی میخوام، به من گوشی بدید که میخوام با دوربینش رو بررسی کنم، مثلا با دوربینش عکس بگیرم، ویدیو بسازم، فیلم کوتاه بسازم و این کارا. بعد به من که اینو دادن، این گوشی رو دادن،
بعد اون اولین ویدیویی که گذاشتم ویدیوی سامسونگ بود، ویدیو گوشی سامسونگ بود، بعدش پشت سرش یه سری اتفاقات افتاد. اینایی که توی چی بودن؟ گوشی بودن، اومدن سراغم که بیا مثلا راجع به این بخشش یادم اومد. هواوی به من زنگ زد گفتش که یه ویدیو میخوایم بسازیم و بیا مثلا برای ما این ویدیو رو بساز و اینا که راجع به گوشیه. گفتم من که گوشی برای من کارم این نیست. بعد گفتش که ببین ضرر میکنی یا نمیدونم بیا و مثلا اینقدر مثلا تو پروژه نمیدونم مثلا ما حالا هزینه همه چی. گفتم آخه کار من این نیست، کار من یه چیز دیگه است. من فقط دوربینشو اگه اوکیه من فقط دوربینشو میگم، بخش دوربین. گفت نه کل گوشی رو میخوایم بگی. باتری تو که ویدیوهات خیلی خوبه. یادمه اون پسر اسمش آرش سلیمانی رو میگه احتمالاً. نه مهاجرت کرد رفتش. نه اصلا از هواوی اومد بیرون رفت یه پوزیشن دیگه اصلا. آره موقت هم مثل اینکه اونجا بود. 2 روز بعدش هم به من یه تکست داد. من خیلی ذهنم درگیر بود. گفتم اگه این کارو بکنم دوباره میافتم تو لوپ این که هی مثلا گوشی بررسی کنم و اینا. و برام یعنی قشنگ وسط یه تصمیم گیری بودم که این کارو بکنم و رد کردم. در نهایت رد کردم. گفتم نه عزیزی پافشاری کن. شاید بشه تو ایران جواب بده مثلا فیلم کوتاه با اینا. بعد اومدم اونو که رد کردم دوباره مثلا یه سری پیشنهادات این شکلی به نورنگار تبلیغ میشه نمیگم. یه سری پیشنهادات این شکلی به وارد کننده های دوربین و صدا بردار ما اوکی ما به یه سری از این کمپانیایی که دوربین وارد میکردن پیشنهاد دادم که من فیلم بسازم خب و بیاد مثلا تجهیزات در اختیارم بذارین. همشون رد شد. همشون اون موقع که طبیعیه. آره اون موقع من کسی نبودم، کار خاصی هم نمی‌کردم. بعد همه رد شدم و من دیدم که جواب نمیده این. اومدم دوباره به این برگشتم سمت این وارد کننده های موبایل. گفتم که بیاید به من گوشی بدین. اوکیه پولم نمیخوام. به من گوشی بدید ولی کانتنتی که دوست دارم بسازم. کانتنت بررسی گوشی نباشه. کانتنت مثلا این باشه که کاملا داستانی، روایت‌های داستانی و یه گوشه‌ای اون محصول شما این جواب میده ها بیاین این کارو بکنیم و بازم قبول نمیشه. همشون رد. همه اصلا هیچکی با من کار نمیکرد. ولی سامسونگ موند. دلیل این که هنوزم با سامسونگ کار میکنم اینه که تو روزهایی بودن که من هنوز کسی نبودم. نقطه شروع تو. آره و برام واقعا دیوایسایی که می‌خواستم میفرستادن و من پولم نمیگرفتم ازش در ازای اون دیوایس. که یه بار یه واچ به من دادن، از اونجا شروع شد داستانیا شروع شد. یه ذره متفاوت. آفرین. از اونجا استارتش خورد. که یه بار یه واچ سامسونگ اومد، بعد من اینجوری بودم که وای واچ نه بابا اینا داره میره یه ور دیگه. اصلا من داستان میخوام بنویسم، من روایت میخوام بنویسم و اینا نمیشه. یعنی گجته نمیذاره، کمپانیه نمیذاره. کم کم رفت سراغ اینا. کم کم رفت توی یه ویدئویی هست فرزاد مهردادی اومده داره از مدل محتوا ساختن تو کانتنت درست میکنه و برای من فوق العاده است به خاطر اینکه میدم با بیسیک ترین امکاناتی که اون موقع داشتی انجام میدادی. یه تصویر بولد دارم که کتابا رو هم چیدی، به جای سپایه ازشون استفاده میکنی با لپتاپت. اون اصلا یه تکنیک شده الان. هنوز فالوورام میگن ما هم داریم همین کارو میکنیم. امروز رو میدیدی اون زمان؟ این شکلی نه ولی آره. چه شکلی میدیدی؟ این شکلی نمیدیدی؟ یه شکلی که بالاخره صدامو میشنون مثلا. بالاخره من بیشتر لذت میبرم از این کاره. من آدمای خودم رو پیدا میکنم. ببین تو نمیدونی من چقدر خوشحالم این روزا. نمیدونی چقدر خوشحالم. یعنی خوشحالی من اینه که یه جنس آدمی رو مثل خودم پیدا کردم و با هم دیگه داریم بازی میکنیم.
یه وقتی سر پروژه انقدر همه چی جدی میشه، خب استرس داره دیگه. به هر حال بازی که نیست، واقعا پروژه از پروژه ملت رو داریم میگیریم انجام میده. یه وقتی اینجوری میشم که خندم میگیره، بچه‌ها دارن با هم دعوا میکنن، مثلا سر یه چیزی تفاهم ندارن، نه چرا مثلا بابا من گفتم نوره رو این شکلی بذار و اینا. من اینجوریم که اصلا داستان این نبود، ما قرار بود بازی کنیم. اول امسال من اومدم به تیمم گفتم که تیمم خیلی دوست دارم، واقعا خیلی دوستشون دارم و خیلی خفنن و همپای خودمو پیدا، همفاز خودمو پیدا کردم. اول سال گفتم بچه‌ها هدف من از این استودیو، از این تیم، از کل این بیزینس اینه که لذت ببرم ازش. اگه قرار باشه کوفتم کنین، اینو تو ذهنتون باشه که من میخوام از این فراینده لذت ببرم و امسال کل هدفم همینه. هر جا من یادم رفت به عنوان هم تیمیم، به عنوان کسی که الان پایه منه، یادآور بشین به من. اگه یه روز اومدم استودیو حالم بد بود، به من بگین زیزی قرار بود از این کار لذت ببری. و منم به شما اینو میگم. چیش لذت داره؟ ببین تنها کاریه که منو غرق خودش میکنه. اگه بخوام بخش بندیش کنم، خب یه عالمه کار دیگه. رسما من الان مدیر استودیو شدم، چیزی که اصلا دلم نمیخواست باشم. من یه تایمی ساید فروش رو داشتم، ساید کلاینت با من بوده، هنوزم یه بخشایش هست. ساید کلاینت با من بوده، من اصلا اینا رو نمیخواستم. ساید هماهنگی های ضبط و هماهنگی های پروژه و هماهنگی لوکیشن اینجور چیزا بوده و یه بخشش هنوزم هست. تیم داره اسکیل داده میشه ولی همچنان یه چیزهایش با من هست. من یه چیزیشو خیلی دوست دارم، اون بخشی که خودم تنهایی توی کوزی کورنر خودم میشینم، فکر میکنم، مینویسم، ایده میدم. اون برات جذابه؟ خیلی خیلی. چیش جذابه؟ همین دیگه، دیسکانکت میشی. آها. ببین چیزایی که مثلا یه بار چند وقت پیش که داشتیم با هم حرف میزدیم، تو خیلی سوالای درستی میپرسی. چند وقت پیش که داشتیم با هم حرف میزدیم، حسین یه سوالی از من پرسیدی، من رفتم بهش فکر کردم و دیدم که چقدر عجیب، چقدر جالب، مثلا این چقدر باحال، تلنگرهای جالبی زدی. من خیلی تایم زیادی، مثلا بچه‌ها اینجوریان که بیا استودیو چی کار داری میکنی، مثلا یه تایمای دیر میرم ما اینا. من کاری به جز این که نشستم تو خونه و روی یه مبل دارم اونجا میشینم مینویسم، فکر میکنم و بعضی موقع قیافم این شکلی میشه. این حالت رو دوست دارم. بعد یهو مثلا دیدی به خودت میگی بابا یه ذره مثلا حالا چه فاز برداشتی و اینا، حالا ایده خاصی هم ندادی که بشین سر جات. اون حالو دوست دارم. همین این که با خودم میتونم مثلا بشینم، رویا ببافم، بچینم کنار هم، یه فیلم مثلا اینجوری بسازم. من هنوزم به اون فیلمه فکر میکنم که غلطه. اینم هنوز مطمئن نیستم. آدم نمیتونه 100% بگه که مطمئن باشه روی چیزی، ولی فکر میکنم که دیگه اون چیزی که من حداقل نماشم، فیلم سازی و اون سینماه و اینا، اون چیزی نیست که من شاید برای من باشه، شاید من نتونم توش موفق شم. آره اگه بگم مثلا بیشترین چیزی که این کار برام جذابه اینه که میشینم با خودم فکر میکنم، میچینم کنار هم، میخواد فیلم سینمایی باشه، میخواد فیلم کوتاه، میخواد ایده هر چیزی باشه، این که همین حسو بهم میده برام کافیه. اینو اولین بار فیدبکی که پارسا ویدیوگرافرمه الان، اولین باری که پارسا به من تلنگرش رو زد فهمیدم چند ماه پیشا. من رفتم داشتم هر اسکریپتی که مینویسم رو شیر میکنم دیگه، طبیعتاً باید شیر کنم. متشکرم. هر اسکریپتی که مینویسم رو میرم شیر میکنم. بعد اینکه مینویسم معمولاً هم 90% اینه که تو خونه نوشتم. یه بار رفتم چند ماه پیش رفتم استودیو با هیجان گفتم که پارسا ببین اینه بعد خیلی در سکوت گوش کرد و اینا، گفتم آره بعد این شکلی میشه، بعد اینجوری میشه اینا، بعد یه لبخندی تهش زد و بعد خندید و گفتم
چرا میخندی؟ یعنی چی دارم توضیح میدم؟ گفت خیلی باحاله. تو بدون اینکه اصلا فکر کنی اینا چه جوری ساخته میشه، اصلا چیه، بعضی موقع معلومه با خودت میری فکر میکنی و رفتی یه جایی همونا رو نوشتی. نه عزیزی، ما یه سری محدودیت ها داریم. نمیتونیم همه کار بکنیم و این خیلی باحاله که خودت با خودت داری همینجوری حال میکنی مینویسی و اینا. اونجا تلنگرش اول ما بهم زده شد که او راست میگه. یه نکته جالبی من متوجه شدم زیزی. تو عالم کودکی با نوشتن ارتباط نزدیک برقرار کردی؟ تو نوجوانی رفتی حالا با تمرینایی که تو تئاتر و بعدم هنرستان زمانی که سینما میخوندی، درست میگم یا جابجا دارم میگم؟ سینما میخوندی با فضای کارگردانی و این چیزها آشنا شدی، بعد که اومدی رفتی وارد فضای استودیویی شدی، تو استودیو سر با تدوین و فیلمبرداری آشنا شدی. انگار آهسته آهسته زمین بازی برات کاملتر شد، بازیگوشیات رو حالا میتونستی همه رو با هم انجام بدی. دیگه این مدلی نبوده که فقط نوشتنه باشه یا فقط کارگردانیه باشه یا فقط تدوینه باشه. و بعد رسیدی خیلی اتفاقی افتادی وارد فضای تک شدن، افتادی تو بازی تک و تا الان هم ادامش دادی. یه اشاره ریزی داشتی، گفتی که توی خونم روی یه مبل خاصی میشینم موقعی که قراره سناریو بنویسم، با خودم در آزادترین حالت ممکن شروع کنم ایده پردازی. قبل اینکه بخوای ایده پردازی کنی چه فرایندی رو داری؟ به چی فکر میکنی؟ چجوری فکر میکنی؟ میبینم، میشنوم. چی رو میبینی میشنوی؟ همه چی. مامانم اینا که اومده بودن تهران چند وقت پیش، ویدیوات هم با مامانت خیلی من دوست داشتم. قربونت برم. من مامانم اینا که اومده بودن اولین بارم بود دیگه، اولین بار بود که اومده بودم. من خیلی هم چی میگن استرس داشتم و اینا از گفتگوهایی که داشتن با هم، چون فضاشون خب خیلی دوره دیگه، یعنی من خیلی دورم از اونا، فضای فکریشون خیلی کم و محدود. ولی این سری آخر خیلی ارتباطمون بهتر شد و اینا، چون یه ذره عاقل‌تر شدم، یه ذره بالغ شدم، چون فضای دوره و اونا توی یه دنیای دیگر، کارشون، بیزینسشون، همه چیمون از هم جدا، اصلا هیچ چیزی با هم نداریم. ولی از گفتگوهای ساده‌ای که مثلا داشتن بین هم دیگه، من اونا رو گوش میدادم. من از مثلا دختر کوچولویی که مثلا 13-14 سالشه به دغدغه‌هاش گوش میدم، به حرفاش گوش میدم. اون احساسه هست که میگه تاچ کنی. من نمیتونم، یعنی هنوز موفق نشدم که واقعا اون چیزی که دلم میخواد و اجرا کنم. اینو متوجه شدی احتمالاً. ولی مثلا الان یه ایده دارم که از یه خانمی میاد پیش من، کارهای خونه رو انجام میده با اینا. چند وقتی بار میاد، آخرین بار گفتش که یه دختری دارم که مثلا خیلی دوستت داره، فنت و این داستانا، بیاد مثلا تو رو ببینه این سری. اومدم گفتم آره چرا نگفتی تا حالا، بگو بیاد. ببین اومد و من باش سعی میکردم که هیلا بلای حرفاش مثلا یه چیزی خیلی هم کم حرف بود، یه چیزی بکشم بیرون و اینا، و دوستشم ببینم دغدغش چیه. ببین عاشق آیفونه و من اینجوری بودم که واقعا یه نفر میخواد آیفون بخره توی ایران، یه سن مثلا این سن دختر که همه الان آیفون اینجوری شده که مثلا یه سلفی بگیریم و اینا بگیم ما آیفون داریم و خیلی داره توی ایران برای توی اون سن خیلی بولده و نوجوانه 13-14 سالشه. و من اینجوری بودم که این ویدیو رو بسازم. واقعا یه کسی که حالا به نتیجه نرسیدم، مثلا یه ماه مستند داری میبینی؟ نه مستند نمیبینمش، ولی راه حل محورانه که مثلا یه راه حلی بتونم به اینها بدم، به آدم‌هایی که میخوان آیفون بخرن پول ندارن.
حالا این اونجوری که من تو ذهنمه که احساسو تاچ کنه نیست دیگه طبیعتا که مثلا احساس، ولی همزاد پنداری داره. برام این ایده هایی که در واقع تو کلم میاد مینویسم، یا میگم خیلیاش فقط در حد چیه شنیده میشه میره، ولی من آره میبینم، خیلی میشنوم، آدم ها رو میشنوم. ریاکشن من شبیه آدماییه که نمیشنوه. آدما منو سرد میبینن، منو بی تفاوت میبینن، ولی واقعیتش اینه که اینجوری نیست. و من دلیل این که توی جمع ها ساکتم، دلیل این که تو جمع ها یعنی این حسو دارم بازی که کودکی تو هنوز داری میکنی. آره دقیقاً. گفتی تو مدرسه دوست داشتم گوش بدم بقیه رو، ببینم دارن چی میگن که قصه داشته باشم شب بنویسم. آره الانم احتمالاً همینطوری آدما رو داری تماشا میکنی، بهشون گوش میدی که ایده بگیری اگر بخوای تو سناریوهایی که مینویسی واردشون کنی چطوری این کار رو انجام بدی. خب ازشون الهام میگیری، حالا چجوری وارد سناریو میکنی؟ وارد سناریو تک میکنی. یه سری از این کارا و این فکرایی که دارم اونقدر محسوس نیست. یه سری از ویدیوها رو الان پارسا داره مینویسه اسکریپتش. من خودم، یعنی خودت که کاملا میفهمی، پارسا هم متوجهشه، بچه‌هایی که دارن با من کار میکنن متوجهن که این سناریوه با این که خیلی تلاش میکنه که شبیه من باشه، یعنی با این که استایل تو باشه، خیلی تلاش میکنه استایل من باشه، ولی باز خب نمیشه دیگه. اون یه فکر دیگه داره، تجربه های دیگه ای داره، من تجربه های دیگه ای دارم، فکرامون یکی نیست، ولی با این حال معلومه. حالا تو یه سری از کانتنت هایی که در واقع داری میسازی، که یه سری از ایده هایی که داری که خیلی روی مشخصه، ولی یه سریاش همیشه همینطوریه. تو هر فیلمی، تو هر ویدیویی یه سری هست مثل جریان همین گردوه. من انگار دارم همین داستان گردوه رو دارم، مثل داستانی که تو داری این کار رو الان انجام میدی، که مثلا مهمونت که میاد امبینت اینجا یه طوری باشه که اون مهمونه مثلا حس بهتری داشته باشه. این کارو من دارم پنهان یه سریاشو انجام میدم، یه سری از اون چیزایی که فکر میکنم که جاش نیست اینجا، ولی یه جوری تزریقش میکنم. ویدیوی تکه. مثال بزن. مثل طراحی میزانسنا. یکی از دلایلی که شاید تونسته در واقع کار منو متفاوت کنه طراحی میزانسنا شاید باشه، که من خیلی بهشون فکر میکنم. فکر میکنم که اگر من بخوام ویدیوی مثلا تبلیغ میشه هر اسمی بیاریم، ولی مجبوریم دیگه، مثلا یه ویدیو برای دیوار دارم میسازم، من دارم میگم که یه جایش دارم میگم که اگه خونه میخوای بخری بهترین راه حلت همین دیواره. و من به این فکر میکنم که آیا مثلا این قاب، من اگه فیس تو فیس قشنگ روبروی دوربین اینو بگم چه حسی میذاره، چه حسی میده، اگه بخواد نرشن باشه چه حسی میذاره، چجوری آدما میتونن حرف منو باور کنن، چجوری میتونن به من اعتماد کنن. این بهترین طراحی که میشه براش کرد چه اتفاقیه. وقتی سناریوی اولیه رو مینویسی میشینی اینطوری بررسیش میکنی؟ از مراحل اولیه تقریبا، آخه شات لیست که یعنی چیدن نماها، تو هر مرحله به این فکر میکنم، به مرحله میخوام ببینم درفت صفرتون رو میبرید تولید میکنید یا اینکه مثلا نسخه 10 سناریو رو؟ نه نسخه 10 طبیعتا. خب بیا سرخط، نسخه صفرت رو چجوری مینویسی؟ بریف رو احتمالا بررسی میکنی، چجوری بهش نگاه میکنی، چجوری فکر میکنی، تو ذهنت تصویر داره میاد، تو ذهنت نریشنه داره میاد، اصلا خودت رو مثل دوربین از بیرون داری نظاره میکنی، بعد میبینی که مثلا قصه اینطوریه، زیزی گوشیه رو برمیداره اینطوری میکنه اونطوری میکنه. من یه کانتنت فرم دارم، خب که حالا مثلا از پارسال دارم به اون نگاه میکنم، خیلی سعی میکنم روم یه کانتنت فرم دارم که
چند خطی که مثلا فرم اول، قانون اول این باشه، قانون دوم این باشه. یکی از قانوناش اینه که من چیزی رو بنویسم که دوستش داشته باشم. این استپ اول. برای همین وقتی مثلا بریف که میاد، من به این فکر میکنم که خودمو میذارم جای واقعا یک مخاطب، خودم میذارم جای یوزر. من الان میخوام مثلا از یه قفل هوشمند اومده برامون، ما میخوایم استفاده کنیم، اینو تبلیغ کنیم. یه قفل هوشمنده، یه برند خیلی معروف هم هست. این قفل هوشمند رو من میذارم جای یوزر. چه جوری داره ازش استفاده میکنه، چه جوری میخواد ازش چه مشکلی رو تو زندگیش حل میکنه. این قفل ما آوردیم توی استودیو، روی یکی از درامون هم خراب کردیم به خاطر همین که این نصب بشه و من بتونم کار کنم باهاش. کار کنم و تجربه خودم رو انتقال بدم. مثلا یکی از چیزایی که به ذهنم رسیده بود، ببین تو تعامل اینجوری نداشته باشی و استفاده نکنی، نمیتونی که کامنت بدی که همینجوری مثلا من میگم خب این قفل هوش من خیلی خوبه، فوق العاده است و اینا. من دیروز مثلا یه چیزی به ذهنم، بعد از 1 ماه که این قفل توی استودیو، یه چیزی به ذهنم رسید که من قدم کوتاهه، با این حال من موقعی که میخوام از سنسور تشخیص چهرهش استفاده کنم باید خم شم. خب مثلا این به درد آرش برهمن که نمیخوره. آرش برهمن باید دلشه که مثلا بیاد تشخیص چهره و این چه نکته‌ایه؟ چقدر مهمه. تو چجوری میتونی اینو چی کنی؟ چجوری میتونی اینو بفهمی، عمیق بشی توش؟ میدونی باید این شکلی باهاش کار کنی. هر بار یه داستانیه، یعنی هر بار یک مسیریه که من برسم به یک ایده، ولی عموما اینه که من به تجربه خودم، تجربه بچه‌های تیمم، تجربه بقیه، یه ویدیو میخوام بسازم. همه رو دارم اسپویل میکنم. یه ویدیو میخوام بسازم. من خب همه دیوایس‌های خونه رو دارم تکمیل میکنم و سعی میکنم همه رو هوشمند بگیرم. راجع به لباسشویی هوشمنده، لباسشویی که هوش مصنوعی داره. باحال دیگه، لباسشویی که هوش مصنوعی داره. بهش میگی این لباسا رو ریختم تو، خودت به برنامه بده با اینا. و اینو من موقعی که گذاشتم گفتم اوه این تو خونه است. من ریاکشن بچه‌های تیممو که نمیتونم بگیرم، ریاکشن ها رو چجوری و توی لاندری رومه که تو چشم نیست. و خب مثلا خیلی فول دیگه، مهمونت بیاد تو بگی بیا برو مثلا تو لاندری روم لباسشوییمو ببین، فیدبک بده. من فیدبک آدما رو خیلی جمع میکنم دیگه، میگم میشنوم میبینم. یکی از تکنیکام هم توی ایده پردازی اینه که بقیه چی میگن، چون اون یوزرشه دیگه، من یوزرشم، بالاخره ماها داریم استفاده میکنیم از اون دیوایسه و نظر تو چیه راجع به اون. تو همین مثلا مدتی که بود، به حال هر بهونه‌ای، مثلا هر چیزی که بود، مثلا یکی میومد و مثلا یادم میومد که مثلا یه فیدبک بگیرم چجوری. بعد حالا با اون که صمیمیه مثلا میگم که فلان رسیده لباسشویی خریدم هوش مصنوعی داره، بیا بریم مثلا ببینیمش. بعد میاد و فیدبک میده. مثلا دیروز یکی از دوستام گفتش که پیروز هم بهزاد اومد دیدش، گفتش که 20 سال وارانتی میشه. 20 سال ورنتی داره این، چقدر خفن، میدونه چی ساخته. اوکی دان، ایدمو بهم دادی. تایتل حداقل یه خط اسکریپت رو به من دادی. و بیشتر یعنی پروسه رو دوباره برگردم به سوالت، این شکلی میشه که بریف میاد و من با توجه به اون محصول یا خدمات، اون محصول و خدمته، میام طرحش رو میچینم. میگم خب اگر محصوله که باید بیاد استفاده کنم. اگه محصول رو من خودم میتونم استفاده، یعنی به درد خود شخص من میخوره، بیاد. اگر نمیخوره که دیدی محصولی که انتخاب میکنیم همشون مرتبطه و همشون رو دارم با یه پشنی دارم معرفی میکنم دیگه، به خاطر اینکه دارم استفاده میکنم. و اگر اون محصول برای من نباشه و تخصصش رو نداشته باشم، قطعاً به کسی میدم که تخصصش رو داره. قطعاً کامنت دوستاییمو میگیرم که میدونن میشناسنش. گفتی واقع ایده پردازی برای سناریو نوشتن برمیگردی به تجربه مصرف کننده بودن خودت. ولی همیشه اینطوری نیست از دید من. یه جایی تو انگار یه شخصیت دیگه ای رو بازی میکنی توی تجربه کردن اونا.
یعنی انگار که مثلا توی بریف اومده مخاطب هدف من این ویژگی ها رو داره، تو خودت رو گذاشتی جای اون مخاطب هدفه و مواجه شدی با اون دستگاه وسیله. حسم درسته؟ تا حدودی آره، یه جاهایی آره. خب چجوری اون نقش رو داری میپذیری؟ یعنی میری توی جلد اون مخاطب هدفه در مواجهه با اون محصول. ببین بعضی موقع خب دقیقا همین اتفاق میفته. من یه سری راه ها مثلا براش دارم دیگه. اینکه میریم توییتر رو مثلا بالا پایین میکنیم، کامنت های مردم رو میبینیم و مثلا یه کار دیگه همین حرف زدنه، گپ زدنه با اون جنس آدمه و اینا رو کالکت میکنم. حالا اینکه دقیقاً سر همون محتوا بخوام پیادش کنم نه، ولی داره کالکت میشه. یعنی انگار که مثلا من همیشه اویرم، همیشه روشنم برای اینکه این مخاطبا رو بشناسم، اینا رو مثلا بدونم نیازشون چیه. دائم ورودی داده داری. آره هی داده میگیریم میذارم و حالا یه جا کلاینت میپذیره نمیپذیره، حالا هر چیزی میدونی که یه چالش هم که دیگه خود کلاینته، یعنی 100% اون ایده هایی که من میدم اونا که اجرا نمیشن، ولی اینا همش داره کالکت میشه. یعنی من شدم یه کالکتور از این دیتا ها. اگه بتونم اجرا میکنم، اگر نه که میمونه سر وقتش. تو بارها تاکید داشتی روی اون احساساتی ساختن مخاطب، کلا ویدیو احساسی داشتن. فیلمی که دوست دارم فیلمیه که احساسات خودم رو درگیر کنه. تو برای اینکه احساسات رو وارد یه ویدیو خشک تک کنی چه کارایی انجام دادی؟ میدی؟ چجوری اصلا بهش نگاه میکنی؟ یه چند باری، یعنی هنوزم اینو داریم انجام میدیم. قانون دوممون یا سوممون احساس مخاطب و تاچ کردنه. خیلی برام مهمه واقعا تأثیر بذاره، آدم‌ها یه چیزی بگیرن، یه چیزی برداشت کنن ازش. اون احساسه رو تست کردم چندین بار، نمیگیره. کی نمیگیره؟ کار در نمیاد یا مخاطب نمیگیرش؟ مخاطب نمیگیره، کار در نمیاد. میدونی میگم تخصصشو ندارم، میگم کار سختیه. من دارم خیلی لابلای کارام این کار رو دارم انجام میدم ولی نمیگیره، نمیدونم داستانش چیه. ببین فضاسازی احساسی رو بلد نیستی؟ فضاسازی احساسی که خیلی سخته. ببین من چندین تا تدوینگر داشتم، یا یه بخش خیلی عمده کار مثلا که خیلی مهمه تدوین، تصویر، همه بخشا مهمه. من توی تدوین یه ضعفایی رو میبینم که نمیتونه، یعنی ما کارمون رو کردیم، ایده کرده، مثلا سناریو کرده، تصویرم اون کار رو کرده، تو تدوین در نمیاد. با احترام به تدوینگرای عزیزم، ولی کلی دارم میگم یه جام هست که من ضعف داشتم، یعنی ایده رو درست ننوشتم که تدوینگرم هم نمیتونه اونو پیاده کنه. از چه پارامترایی استفاده میکنی برای اینکه احساسات آدم‌ها رو غلیظ کنی، تاچشون کنی؟ خیلی کارا هست. خود سوژه که منم، خود سوژه است مهمترینش، نور صدا و موزیک، همه اینا در کنار هم. این کاری که ما داریم میکنیم کار کامباین کردنه، هنر ادغام کردنه و هر کسی نتونه کارشو درست انجام بده در نمیاد پروژه. چون گفتی فیلم ترسناک و اینا مثلا نمیبینی، اتفاقا میخوام به تمرین اینو بدم که بری فیلم ترسناک ببینی. اتفاقی که داره میفته توی فیلم‌های ترسناک، برای اینکه متوجه بشی تأثیر صداسازی و موسیقی چقدر میتونه زیاد باشه، تو سکانس‌های معروف ترسناک رو میوت ببین، بی صدا ببین و بعد با صدا ببین.
دیوایس رو عوض کن حالا ببین. یعنی حتی با اسپیکر تلویزیون میبینی تا با گوشی میبینی تا با هدفون میبینی تجربه متفاوت میشه برات. اولین سنسی که آدم ها دارن شنیداریه، شنواییشونه. خیلی از چیزهایی که ما داریم میبینیم و متوجه نمیشیم یایی بذار بهت بگم آخه چرا میگم اولین سنس. الان من و تو نشستیم اینجا، یهویی از 15 ثانیه قبل یه پد آرومی زیر صدای ما شروع میکنه یه ملودی رو زدن. 15 ثانیه فضاسازی اتفاق میفته، بعد تصویر میاد، بعد اکشن میشه، بعد کات میخوره، یک اتفاقی روی این میز میفته و مخاطبی هایی به خودش میاد. ولی کارش از 15 ثانیه قبل شروع شده و اون متوجهش نیست، چون انقدر توی بک‌گراند داره این اتفاق میفته که اصلا متوجهش نمیشه. یه زیر صدایی داره میاد، واکنش من و تو هم وجود نداره نسبت بهش. تو مرحله اول این، تو قدم بعدی رو میبینی فضاسازی صوتیه همراه میشه با یه موسیقی، با یک اتفاق عجیب غریب دراماتیکی از لحاظ موسیقیایی و بعد میاد تبدیل میشه به اکشن که سوژه شروع میکنه یه حرکتی رو انجام دادن و حالا تازه آدم پکیج براش کامل میشه با اضافه شدن مثلا نوره با بازیایی که توی تدوین داره اتفاق میفته. یه بخش اینه. یه نکته دیگه هم که به نظر من میتونه بهت کلی کمک کنه، الهام بده، ترانزیشناست. حالا چون تو خودت هم آدمی هستی که به ترانزیشن خیلی فکر میکنی و ترانزیشناتو طراحی میکنی، این قشنگ معلومه. بیای ببینی چجوری میتونی از زوایای عجیب غریبی حس رو منتقل کنی. و توی مرحله آخرم ماجرا کارگردانیه به نظر من دیگه. یعنی تو اگر میخوای چه میدونم یه مثال ساده بزنم، حسایی که جای دوربین بهت داره میده، لنز دوربین داره عوض میشه، تغییر داره میکنه دیگه. الان من یه لنز فیشای بیام تو رو با فیشای ببینم چه حسیه، با تله ببینم چیه، تو رو بیام مثلا مدیوم شات ببینم چه مدلیه. اینا همه کمک میکنه توی اینکه بتونی اون حسه رو بازی کنی باهاش. سینما با چی شروع شده؟ سینما تصویر شروع شده. مخالفان صدا داریم میدونی؟ حالا من این چیزی که به صورت کلی گفتی بله قبول دارم کاملا و اتفاقا صداگذاری و فولی کردن برامون یک مسئله ای شده توی استودیو. من یه مدیر تولید داشتم ماهان که صدا بردار بود، اصلا کلا صدا بردار بود، تخصصش هم صدا بود، خیلی هم خفن بود و هست ولی پیش ما نیست دیگه. و از ماهان داشتیم کمک میگرفتیم برای همین فولی کردن و صدا گذاری و خیلی هم اتفاقا شروع خوبی بود برای تیم و بچه‌ها کم کم به فکر افتادن. فعلا متاسفانه چی میگن اونجوری که باید نتونستیم اجرا کنیم، کلی محدودیت داریم. ولی خیلی جالب بود برام، من یه کتابی خوندم راجع به صدا، اهمیت صدا، و همینو میگفت که تو سینما، فیلمای چارلی چاپلین و نمیدونم سفر به ماه و همه این داستانا چجوری تأثیر خودشونو داشته میذاشته. بعد تکس اضافه شد، هم با فیلمای چارلی چاپلین تکس اضافه شد، نوشته ها اومد روی چی که بهتر بتونی درک بکنی اون اتفاق و اون فیلمو، و بعد صدا. من یه جایی فهمیدم که بعد از اینکه تکست اومد موسیقی هم اضافه شد. موسیقی بله. اینم میدونستی یا نه؟ گروه ارکستر رو توی سالن‌های سینما زیر استیج مینشوندن و اونا موسیقی زنده
روی تصویر اجرا میکردن. آره الانم یه کاری کردن که هری پاتر رو توی ایران دیدی آفرین. اونو؟ نه اجراش که فکر نکنم هنوز اتفاق افتاده. نه، تبلیغش اجراش رو فقط دیدم. جالب بود برای هری آره پاتر. با موسیقی زنده. آره و داستان اینه که من همین فکر رو میکردم، یعنی فکر میکردم که مثلا در واقع همه اینا باید با هم ترکیب بشه و تو وقتی میخوایی که مثلا یه چیزی رو برسونی، وقتی میخوای فقط با تصویر بگی سخته. موسیقی میاد بهش میچسبه، یه سهمی از اونو برمیداره، میدونی؟ سهمی برای ساده کردن مطلب برمیداره. صدا گذاریه میاد، لباس میاد، رنگ ها میان، همه اینا کنار هم ترکیب میشه. این صدا رو من کجا درک کردم؟ ببین من هر حرفی میزنم مثلا میتونم ردش کنم، مثلا خودم بگم که نه به نظر من فقط تصویر داره کار میکنه، ولی در نهایت به این میرسم که تو هر حرفی که میخوای بزنی ابزارش چیه. اگه فکر میکنی مثلا اون حرفی که میخوای بزنی ابزارش فقط یک رنگه، بگو. یعنی هنره این داستان میدونی چیه حسین؟ هنرش اینه که تو بدونی من این چیزی که میخوام بگم مناسب به این چیزی که میخوام بگم، این ابزارش چیه؟ ابزارش فیشایه، ابزارش چه لنزیه، ابزارش چه صداگذاریه، ابزارش چه نورپردازیه. این کار ما رو سخت میکنه. ابزار مناسبش مسیر موازی رو میخوای تو ذهنت بچینی، حتی ممکنه بری تستش بزنی تا ببینی جواب میگیری یا نه. آره این چیزی که گفتی که یکی از تکنیکای نوشتن اسکمره، این جواب میده همیشه دیگه. من این کارو میکنم، یعنی میام به داستانهای مختلفش به نگاههای مختلفش فکر میکنم که مثلا خودمو بذارم جای اون دیوایس، این دیوایس خودش حرف بزنه از این روش ها، ولی خروجی چیه؟ ببین یه داستان دیگه هم داریم دیگه، این که تو میخوای یه کار جدیدی رو استارت بزنی، خیلی باید بهش بجنگی. بله. آره به سادگی نیست که مثلا من بگم خب یه ایده نوشتم، همین چند روز پیش من یه ایده نوشتم که 1 هفته براش زمان گذاشتم و رد شد، کلاً رد شد. حالا من که اصلا کم نمیارم یعنی اینجوری هم که نه ادامه میدم، بالاخره اوکی میشه. یعنی همین که الانم تا همین جاش اومده، یه سریا قبول میکنن که اوکی مثلا من دیوایس به تو میدم، اصلا راجع به دیوایس نمیخواد حرف بزنی، فقط توی کارت باشه، تو تصویر باشه، همین گذرا. و داستانش اینه، یعنی که ما میتونیم با همین روش که یه ذره نگاهمون جدید باشه اینو پیش ببریم، ولی کم کم میبریمش جلو و تغییرات رو میدیم که دارم این کارو میکنم. یعنی تلاشم اینه که تو این 2 سال بکنی. آره ببین ما وقتی سناریو رو میدیم دست مشتری نمیتونه اون چیزی که تو ذهنمون ما داریم میبینیم رو ببینه دیگه. گاهی اوقات میشه حتی عجیبم هزینه کرد، با هزینه خودت، با بودجه خودت، با پول خودت بسازیش، بهش نشون بدی. این کارو کردیم. بازم نشنیدی؟ نه هنوز نه، متاسفانه. آدم هایی که یعنی بیزینس هایی که حالا اسم نمیارم، ولی بیزینس تعداد کلاینت هایی که ما داریم که خیلی محدود و سلکت شده است کلاینت هم، از مثلا این تعداد یک کلاینت پذیرفته، 1 نفر که هنوز هم داریم باش کار میکنیم، یعنی طولانی مدت رو داریم باش کار میکنیم. ولی مابقی نه، مابقی اداشو در میارن با احترام، میان میگن که نه ما یک ایده خیلی جدید میخوایم، یه نگاه جدید. آره اصلا نه دست میگم چقدر دستم بازه، میتونم اصلا اسمتون رو نیارم، گجتم نشون ندم، اصلا هیچی، رو حسش آره، و برسونه پیامتونه ها، منتقل کنه کاملا اون چیزی که و میگن نه مخاطبه نمیفهمه. مخاطبه اتفاقا مخاطب میفهمه. من اصلا تو این فاز نیستم که مخاطب درک نمیکنه، نه مخاطب باید بهش مستقیم بگی و اینا. چرا؟ تو میتونی یه روش هایی رو پیدا کنی، روش داره، میتونی پیدا کنی که ممکنه خیلی، من که ویدیو هم ساده است، من پیچیدگی نداره،
نیازی نیست که تو تخصص اون گجت رو داشته باشی درکش کنی. ویدیو هم ساده است و هدف هم تارگت هم همینه که مخاطبی ببینه که واقعا میخواد اون وسیله رو بره بخره استفاده کنه. اینکه حالا چند مثلا میلی آمپره به دردش نمیخوره. به دردش میخوره که من بهش بگم که مثلا نیم روز برات کافیه. باتری این نیم روز برات جواب میده. و ماجرا اینه. یه ذره سخته ولی تغییر میکنه. چون تا همین الانش هم خیلی تغییر. یعنی همین که من تونستم موفق شدم که یک کلاینت حرفمو بشنوه، میتونم دوباره به قول تو این الان سمپلم شده. این میره جلو و یه سری دیگه ما یه سری ویدیوهای دیگه داریم که ارگانیک دیگه، یعنی کلاینت نداره. من از اول امسال شروع کردم که ارگانیکا رو خیلی جدی‌تر، قبلا این کارو می‌کردیم خیلی بیشتر ارگانیک بود تا تبلیغ. الان این شکلی شده که حداقل مساویشه که تونستیم، یعنی تو 2 ماه گذشته این اتفاق افتاد و با بودجه خودم هم داره ساخته میشه و بعد اینو هی بیشترش میکنم، یعنی بودجهش بیشتر میشه، نمیدونم اون چیزایی که بیشتر دلم میخواد و میسازم. امسال قطعاً یعنی یکی از هدفام اینه که بالاخره مثلا یک ایده، یه دونه ایده‌ای که کیف کنم باهاش، که الان دارم بهش فکر میکنم، یعنی حتی به لوکیشناشو، به اینکه اصلا ایده چی باشه بالا پایین میکنم. یه شیت دارم که الان هی دارم بالا پایین میکنم که جدای از این که ما داریم اوکی این تیمو جلو میبریم، این استودیو جلو میره، این شکلی داره کار میکنه تو مارکت، همه اینا، ولی یه دونه سرگرمیه که خیلی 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 فانه، اونو برای خودم بسازم که آروم قرارم بگیری، حالت خوب باشه. آره، اون چیزی که دوست دارم و دارم میسازم. الان که آروم قرارم دارم چون حال میده دیگه. حال همینم حال میده. درسته که حالا کلاینت داره، یه سریاش میگم بدون کلاینت، که اونا که دیگه ته فانه، هیچکی نیست بالای سرت بگه که من بالای اون هد اسکریپتایی که مینویسیم، ایده هایی که نوشته میشه، نوشته مشتری، عنوان مشتری. تمپلیت رو میگی، فرم رو داری میگی؟ یه فرم، نه فرمی که درست کردی. نه اون فرم که یه فرم قوانینشه، قوانین ساخته. خب اینو یه ذره برای من باز می‌کنی ببینم چی هست؟ قوانینه. آره. بذار اینو بگم بعد قوانین گفتی. آره. ببین این ما یک فرمی داریم که میفرستیم برای کلاینت. برای بریف، که فرم بریفتونه. نه بریف نه، بعد از بریفو میگیریم که ببینیم چی میخواد. بعدش حالا جلسه داره، بعد جلسه میرسیم به اینکه حالا ایده اولیه رو بدیم. بعد این صفحه ایده اولیه بالاش نوشته عنوان پروژه چیه، مثلا گوشیه، مثلا فیلم، مشتری کیه، تاریخش کیه، این چه ورژنیه، یه سری دیتای ریز اینجوری که اینجوری سلکت میکنی. یکی از کلاینت ها زیزی دکینگه که من اونو خودت داری از خودت سفارش میگیری؟ آره خودم سفارش میدم. بعد و اینجوری هم که وقتی اون گزینه زیزی دکینگو میذارم انقدر حس خوبی دارم، ولی بچه‌ها نه دیگه، چون کارهاییه که عموما اونا اینجوری میگن که یا خود باز میخوای چی کار کنی، آخه مثلا این چه ایده ایه، مثلا سخته یه ذره نمیدونم. کانتنت فرم اون نتیجه اون آزمون خطا هاست، آزمون خطاهای این چند سالی که انجام دادیم. چیزایی رو نوشتم که اگه یه جایی یادم رفت که مثلا وسط تو به هر حال گم میکنی دیگه، داری مثلا یه اسکریپت مینویسی گم میکنی، یاد میره که هدف چی بود، من کجا میخوام چی کار کنم. اونو گذاشتم برای اینکه اگه یه جایی یادم رفت برم سراغ اون. و چون من میخوام اسکیل بدم، یعنی جدای از این که من اوکی دارم بازی خودمو میکنم، حال میده، سرگرمیم اینا، دارم به فکر میکنم که خب مجموعه رو بزرگتر کنم، درآمدم خفن‌تر بشه، یه استودیوی خیلی خفن‌تر، تیمو گسترش بدم. همه این زیر ساختا برای اینه که اون اتفاق، اون اسکیل درست پیش بره. و کانتنت فرمو برای این میسازم و هی بهش پر و بالم دارم میدم، به خاطر اینکه اگه یه نفر میاد اسکریپت مینویسه بتونه طبق اون پیش بره، که الان فعلا پارسا با اون پیش میره و خودم هم که با اون دیگه میگم یه جاهایی گم کنم. کانتنت فرممون اینا رو داره. چیزی رو بساز که دوست داری. قانون یک. قانون دو اینه که مصرف کننده خودتو جای مخاطب بذار و از نگاه اون ببین و ببین چی میخواد، نیازش رو جواب بده. سومی
اضافه گویی نداشته باش. بگو، مطلبو بده. وقت نداره، میخواد بره یه ویدیوی، میخواد بره عشق ابدی ببینه، میخواد بره یه چیز دیگه ببینه. وقتشو نگیر. 4 احساساتش رو تاش کن. مرسی من. خب بقیه رو بگو. 4 احساسات مخاطب تاش کنه. میتونم از روی گوشیم ببینم. آره خوشحال میشم. این شکلیه کانتنت فرم. ببینید کانتنت فرممون قانون اولش میگه که زیزیز اکسپریانس، چیزایی که زیزی دوست داره. دومیش میگه که سادهش کن، برای مردم قابل درک باشه و بتونن ازش استفاده کنن. سومی ریل لایف یوزه که چطوری توی زندگی اون میتونه کاربرد داشته باشه، چجوری کار میکنه. keep it short، یعنی کوتاهش کن و سریع و کلیر. اودینس مخاطبتو بشناسی، کی داره اینو میبینه و برای کی داری میسازی. شرایط رو، این یه چیزیه که امسال اینو نوشتم، این کانتنت فرمم چون اون بالا تاریخ داره، بگم این آپدیت شده، داره مدام آپدیت میشه. understand the situation، شرایط حال رو در نظر بگیر. یعنی اینکه چه اتفاقی داره توی چه اتفاقی که توی دقیقاً اجتماعی، سیاسی، هر چیزی، چه اتفاقی توی ایران داره میفته و جامعه الان حالش چطوره. محتوا اول، content first. حتما مطمئن بشیم که اون محتوایی که داریم میسازیم، حواشی که داره مثلا نورپردازی، لباس، نوع صحبت، همه اینا در خدمت محتوای باشه. یعنی ما هدفمون انتقال محتوا باشه. و ما خودمون چی دوست داریم؟ اینا روشم what we like. ما خودمون چی میبینیم و از چی لذت میبریم. stay on topic، فوکست روی، تمرکزت روی باز محتوا باشه. مثلا حواشی نشه باشه، یهو مثلا بری توی یه بحث دیگه ای، یهو دوباره بیا یه چیزی، گم نکنی. و be yourself، اینم خیلی مهمه و امسال اینجوری بودم که تا الانش که همینطوری بوده، ولی یه جاهایی که خودم میفهمم دیگه، خودت میدونی، یه جاهایی که خیلی خواستم شبیه یه کس دیگه باشم، شبیه یه کانتنت دیگه باشم، حواسم باشه. میتونی الهام بگیری، میتونی کپی کنی، اوکی، هممون این کار رو داریم میکنیم، ولی در نهایت خودت باشی. در نهایت چی میگن، اون جوهره‌ای که برای خودت رو توی محتوا داشته باشی. تا چه خودت توش باشه. بیا ایده‌آل بهش فکر کنیم. زیزی که الان روبروی من نشسته، چه محتوایی آرزوشه ساختنش؟ دقیق بگو ها، چون عمومی گفتی. یه محتوایی که احساسی باشه، بتونم احساسات مخاطب رو درگیر کنم، تمرینش کردم بهش نرسیدم، اینا رو نگو. دقیق بگو. این سر دلم مونده که برم مثال از جو خارج بشم، توی فضا ریویو کنم. مثال دارم میگم ها. یه فیلمی هست که هیچ کس هم آدمای کمی اون فیلمو دیدن. یه فیلمی هست به اسم هوش مصنوعی، اینتلیجنس، ساخته اسپیلبرگ. بله. یه سکانسی داره که مامان این بچهه، یه کوتاه بگم، این فیلم راجع به یه خانواده‌ایه که پسرشون میخواد بمیره و اینا میرن که یه ربات میگیرن، یه ربات پسر میگیرن جایگزین پسر واقعیشون بشه، پسر رباتی. و حالا اتفاق میفته که پسرشون سالم میشه، زنده میشه و این دوتا پسر به هم میخورن و یه سری مشکلات پیش میاد و اینا و تصمیم میگیرن که این ربات رو پس بدن. مامان سوارش میکنه بچه رو، مو به تنم سیخ میشه. وای. مامان بچه رو سوار میکنه، میگه که بیا بریم، میخوایم بریم تفریح کنیم. اینم خیلی خوشحال
سبدش رو جمع میکنه، میگه چی بیارم؟ میگه هیچ چی نمیخواد بیاری. میگه نه باید مثلا چیز ببریم دیگه، مگه نمیخوایم بریم تفریح کنیم تو جنگل؟ زیرانداز میاره، یه سبد غذا میاره، میگه بریم. سوار ماشین میشن میرن تو جنگل، مامانش پیادهش میکنه، بعد پسر شروع میکنه اینجوری زیراندازه رو میندازه، بعد میره با ذوق و شوق که من و مامانم اومدیم، نه اون یکی داداش واقعیه نه باباه و مامانشو خیلی دوست داره و یه کانکشنی با یه ارتباطی با مامانش گرفته که براش خیلی احساسی و قشنگ و ایناست. نه اون تنهایی که اولین بار با مامانش داره تنها اومده تفریح خیلی بهش حال داده. اون زیرانداز رو میندازه، باکس غذا رو میذاره و اینجوری که بیا دیگه، بیا بشین، بیا مثلا بشینیم با هم چی کنیم، حرف بزنیم. بعد مامانش بغض کرده داره نگاش میکنه و اینطوریه که تو باید اینجا بمونی و من میخوام برم. بعد میگه کجا بری؟ بعد میگه باید برم، تو بمون اینجا و زندگی تو بکن. بعد اینجوری که نه برای چی باید برم؟ برای چی باید این کارو یعنی چی؟ نمیفهمم. منمن میکنه. مامانش میگه ول کن دیگه، نه یا بعد میره مامانشو بغل میکنه و اینا همش اینجوری میکنه. ببین من الان که دارم میگم یعنی میخوام گریه کنم از این، واقعا خیلی خیلی خفنه و یه تأثیری رو من گذاشته این سکانس و این جنس سکانس ها که از فیلم های مختلف دیدم. و اینطوریه که بچه رو ول میکنه میره. من که من اصلا یعنی فیوریت من اسپیلبرگه. خیلی کتاباشو خوندم، فیلماشو دیدم، پشت صحنه هاشو دیدم که اصلا چجوری یه فیلمو میسازه با این. اگه بخوام بگم که یعنی مثال برات بزنم که من چی میخوام، میشه این همین که گفتم. دلم میخواد یه همچین کاری بکنم. اگه یه فیلمی یه همچین تأثیری رو من گذاشته، من دلم میخواد یه روزی این کارو بکنم. و چیزی که گریم میگیره. چرا؟ چقدر عجیب. تراپی نه، ممنون، کوزی کورنر هست. چقدر عجیب، هیچ وقت اینجوری بهش فکر نکرده. دستمال میاری برای عزیزی؟ اوکی مرسی. یه سکانس اینطوری بسازی؟ یه چیزی که به احساس آدم ها. این همون چیزیه که دارم میگم برگردی به ناخودآگاه آدم ها. و حالا یه نکته جالبتری در مورد شخص تو به نظرم داره میرسه. چرا این مثال رو میزنی؟ چرا تصویرسازی مرور سکانس اینقدر برات جدیه که تو رو همین الان تو این لحظه اینطوری منقلب میکنه؟ برگرد به بچگیه دیگه، برگرد به همون قصه‌ای که داشتی تعریف میکردی. من توی کودکی داشتم تلاش میکردم که دیده بشم، شنیده بشم، پذیرفته بشم. توی مدرسه داشتم تلاشمو میکردم توی زنگ انشائه که فهمیده بشم و هیچ وقت نتونستم این رو تجربه کنم. بر همینه الان وقتی میخوای بگی که آقا ایدئال ترین کاری که بخوام تو زندگیم بسازم چه مدلیه، داری در مورد یه لحظه‌ای صحبت میکنی که اون احساس فهمیده نشدن در کنار احساس رها شدنه، پس زده شدنه رو در موردش صحبت میکنی. پیشنهاد من بهت اینه که خب دقیقا این چیزی که اینطوری انقدر زنده برات وجود داره، این مدلی انقدر نزدیک درک میکنی، تجربه میکنی رو بیاری تو دل کارت. اون مدلی چون احساسه رو بارها زندگی کردی، تو خروجیت هم میتونی
بازسازیش کنی دیگه. تستش کن. من نمیدونم روی چی کجا، ولی تستش کن. یه متدی وجود داشت، حالا نمیدونم هنوزم دارن انجام میدن یا نه، ولی 10 سال پیش تو روانشناسی مثلا خیلی مهم بود که میومدن میگفتن تروما رو شما برای اینکه بتونی کامل باهاش رو در رو بشی و ازشون رد بشی باید بازسازی واقعی کنی، نه حتی بازسازی ذهنی. یعنی چی؟ یعنی مثلا تو نوجوانی پدر مادرت تو تصادف از دست دادی، حتی یه سری شرکت‌ها به وجود اومدن ها، حتی تو ایران همین به وجود اومد برای اینکه تو رو مواجه کنن با ترومات و بتونن اون پرونده حسی، روانی، ذهنی رو برات ببندن. صحنه تصادف با جزئیاتی که تو بهشون داده بودی برات میساختن، بازیگر تئاتر میآوردن میذاشتن و چقدر خفن. آره و اصلا یه چیز عجیب غریب بود. و همونطور که خیلیا ازش خوب میگفتن که درمان شدن، خیلی هم اوضاعشون حادتر و شدیدتر شده بود دیگه، یعنی یه تیغ دولبست. تو هم به نظرم برگرد به خودت، یعنی 5-6 سال تمرکز تو گذاشتی داری در مورد چیزهای بیرونی کار میسازی، در مورد یخچاله، گوشیه، دوربین گوشیه، تلویزیونه، ماشین لباسشویی هوشمنده. یه لحظه خودتو فارغ از اینا اصلا در نظر بگیر، در مورد اون چیزای درونیت بساز. میگم چون موفق نبوده سخته. من یه روشی رو میخوام یه جوری استارتش رو بزنم، یعنی استارتش که میگم زده شده، بارها تست کردم نمیتونه، یه ضعفایی توش وجود داره، نتونستم هنوز پیدا کنم که چه جوری میتونه. با هم بازی کنیم؟ بازی کنیم؟ آره بازی کنیم. الان بازی گوشی به خرج بدیم. همین مثالی که زدی مثلا چه میدونم رها شدنه، کنار گذاشته شدنه، بچه هر که داری میگی دیگه رباته. حالا خودتو جای گوشی که داره عوض میشه، گوشی جدید جاشو میگیره گذاشتی؟ نه خیلی ایده خفنی دادی. داری رهاش میکنی دیگه. تو الان چه دیوایسایی رو داری که قبلا داشتی ازش استفاده میکردی الان یادت رفته؟ پدومتر داشتی تا حالا؟ قدم شمار؟ هدفون سیمیت که الان چند ساله تو کشوه؟ خیلی باحاله. ایده جالبیه. داره ایده شارژری که به خاطر اینکه سرعتش کند شده انداختیش گوشه. عالی شد حسین جون. زندگیش کردی دیگه، حالا برو بسازش. از فردا همینا رو میسازیم. ما بعضی موقع توی ایده پردازی به جای اینکه نزدیک بشیم هی میخوایم دورتر بشیم، ولی اگه انقدر زوم کنی زیادی بیش از حد زوم کنی هم یه جور دیگه ای میتونی ببینی ماجرا رو دیگه. طوری بهش نگاه کن. شاید یه خروجی جدیدی رو تونستی بسازی. تنهایی نمیشه. تیمشو داری دیگه. آره ولی نه همچنان یه سری ضعفا داره، یه سری کلن که میشه. آره میگم دارم تست میکنم، آزمون خطا میکنم. پارسال با تیمم رفتیم شمال که همین کارو بکنیم و فکر کن عید رفتیم، یعنی عیدمو گذاشتم گفتم بابا عید چیه با اینا بریم دوره هم پروژه بزنیم حال کنیم. بودجه شخصی اینا رفتیم ولی دیدم خیلی فاصله داریم و توی اون پروژه من میخواستم یه سری چیزا تست کنم، یک سری چیزها، نه که حالا الزاما همینو بسازم، ولی داشتم یه سری اتفاقات رو تست می‌کردم. نه ما هنوز به اونجا نرسیدیم. دوباره تو این 1-2 سالی که اومدیم 1-2 بار دیگه تست کردم. 1-2 بار دیگه تست کردم با همین تیمی که داریم، ولی
تنهایی نمیشه. کیهان کلهر سایلنت سیتیشو شنیدی؟ بله. میدونی که من کردم دیگه، مثالای چی هم دارم میزنم. کیهان کلهر توی اون در واقع اون تیمی که اون مجموعه اون افرادی که جمع کردن، من چند تا ورژن از اون آلبوم شنیدم این نوازنده ها فرق داشتن. این خیلی آره. من همون اصلیشو آلبوم شنیدم. اصلی. اون قطعه‌ای که داره در واقع اون سایلنت سیتیه داره روایت میشه، خب زندگی شخصی خودشه و اون اتفاقات بمبارانی که افتاده و اینها. و اگه نشنیدن مخاطب واقعا برید گوش بدید. ببین نیم ساعتی که مو به تنت سیخ میشه. اصلا یه چیز عجیب غریبیه که موسیقی چجوری میتونه روایت داستانی بگه بدون هیچ وکال، بدون هیچ نریشن، بدون هیچ دیالوگ. چجوری میتونه موسیقی به تنهایی یک داستان بمباران شیمیایی یک خانواده که تقریبا 26-27 نفر از اعضای خانواده‌شو از دست میده، تعدادشون دقیقا نمیدونم، توی یکی از نمیدونم حالا کجا اینو خوندم، ولی کیهان کلهر برای اون فکر کنم اسم گروهشون سیلک روده، این گروهی که ساختن کیهان کلهر میگه که من برای این که بتونم این قطعه رو بسازم نیاز داشتم به این که آدم‌هایی که دارن هم تیم منن و دارن نوازندگی میکنه، یکی داره هدایت هر چیزی، اینها بدونن دیگه در واقع روایت رو درک کنن. یه آدمی که توی اروپا زندگی میکنه، توی آمریکا زندگی میکنه، چجوری میخواد بمباران شیمیایی مثلا اون سالو درک کنه؟ من و تو میفهمیم دیگه. حالا منم نبودم من و تو هم نمیفهمیم. من و تو هم نمیفهمیم. دقیقاً کسی که اونجا زندگی کرده، اون کسی که اونجا زندگی کرده. حالا کیهان کلهر میخواد یه قطعه‌ای رو بسازه، یک آهنگ، یک موسیقی رو بسازه و چطوری میتونه روایتش رو درست انجام بده؟ چجوری اون تیمه با هم مچ شدن؟ چجوری اونا فهمیدن، درک کردن اینو؟ و 2-3 سال با اینها وقت میذاره، میره میشینه گپ میزنن و عمیق میشن توی این داستان. فرهنگه رو بهشون میگه داستان اینه، من اینو مثلا تجربه کردم، این شکلی بوده، یه سالی بوده. روایت رو براشون انقدر عمیق میگه که در نهایت یه همچین قطعه خیلی خفنی بیرون میاد که مو به تنت سیخ میشه میشنوی. من نمیخوام بگم که الان مثلا اون تیم نیست یا مثلا، خیلی میگم در مرحله اول دوباره میگم من تخصصشو ندارم، بارها تست کردم دیدم نمیتونم، همچنان ضعیفم، همچنان یه سری چیزا رو نمیدونم، بلد نیستم یه روایت رو چجوری میتونی خیلی خفن به گوش آدم‌ها برسونی، یه تصویری رو بسازی، یه قابی ببندی که بتونی بفهمونی این داستانه رو. مثل این میمونه حسین، اینجوری نگاش کن که من دارم انگار که تستامو توی این کار میزنم. این کار اگه که خیلی داره خیلی جاها اون نتیجه که باید نگرفتم، مایوس شدم، ناراحت شدم، ولی اون جنس فیلمی که میخوام، اون ویدیویی که میخوام اگه شکست بخوره خیلی حالم بد میشه. خیلی خیلی تاثیر، بارها تست کردم، داونم میکنه. چه زمانی فکر میکنی شکست میخوره؟ خودم نمیتونم باش ارتباط بگیرم دیگه. خب خودم از چیزی که ساخته شده اینجوری چیزی از دست میدی؟ نه، ولی اینجوریه که خب این چیه مثلا، خیلی فاصله داره، میدونی؟ اگه انجامش بده تا فاصله جبران شه دیگه. باید این کارو کنم دیگه. دقیقاً. حالا یه ایده دیگه هم به ذهن من میرسه، برای اینکه حالا بتونی تو اون مدل‌های احساساتی که دنبالش میگردی و که بتونه مخاطب رو درگیر کنه، بیای تو اجرا بهشون برسی. درست میگی، کاملا درست میگی. و امسال میرم تو این داستان. هر جلسه‌ای که من حسین رو میبینم برای من یه دونه مثلا اذیتم نکن بابا، جدی دارم میگم. سوال درست میپرسی، تلنگر میزنی به آدم‌ها و اینو خودت هم خوب میدونی. این پادکست این شکلیه که به نظرم هر آدمی که میاد توش یه شانسی انگار بهش داده میشه. لطف داری. میدونی از این پادکست ها میشه که باید بیان بهت پول بدن که منو دعوت کن،
این آینده این پادکست اینه. میان مثلا اینجوری میگن نه میگیم میگه خب بیا همین الان که حسین میشه منو دعوت کنی من خودمو خوب پروموت کنم. من ضعیفم توی پروموت کردن، ولی تو به من کمک کردی که بتونم خودمو پروموت کنم. 1 سال پیش اولین بار بود که همو دیدیم، پارسال بود اولین بار همو دیدیم. همون بار اول که کامنت هایی دادی نسبت به کار من که من اینجوری بودم که او مثلا این شکلی بودم که آها من باید اینجوری خودمو پس، یعنی اون نه که چیزی که غلط ها، یعنی چیزی که هست و اونو نشون بتونی اون چیزی که هست رو نشون بدی درست. و این فوق العاده است. ازت ممنونم. لطف داری. بریم سم جمع‌بندی. بریم. جای جالبی هم رسیدیم برای جمع‌بندی. چرا؟ خوبه دیگه، یعنی فرض و فروده یه جایی شدش که جمع‌بندی هم جاش خوبه. همونطور که گفتم من با رصد کردن و دیدن تو و تماشا کردنت متوجه این شدم درگیری جدی با روایت داری. قصه برات اهمیت داره. کنجکاوی اصلیم این بود که ببینم قصه کجای زندگی تو قرار گرفته و چه رابطه‌ای باهاش داری. متوجه شدم که یک بخش جدی بازیگوشی‌های کودکانت ورود به داستان‌ها بوده. ورودی که با تماشای فیلم‌های سینمایی برات اتفاق می‌افتاد قبل از اینکه بری مدرسه و زمانی که خوندن رو یاد گرفتی با خوندن کتاب‌ها و زمانی که نوشتن رو یاد گرفتی با نوشتن قصه هایی که تو ذهنت میومده. حالا اون قصه ها کجا میومده؟ با مرور کردن اطرافت، با نگاه انداختن به آدم‌های مختلف، گوش دادن به حرفاشون، درگیر شدن باهاشون. با هم دیگه شروع کردیم مسیر زندگیت رو طی کردن. از دوران تئاتر صحبت کردیم و دورانی که هنرستان سینما خوندی. جلوتر اومدیم رسیدیم به جایی که وارد فضای کار استودیویی شدی، با تدوین آشناتر شدی. انگار مهره‌های بازی خودت رو آهسته آهسته چیدی تا برسی یک جایی که به عنوان کسی که حالا داره محتوا تولید میکنه اشراف کامل رو پیدا کنی. نریشن بدونی چیه، فیلم برداری بدونی چیه، صدا برداری بدونی چیه، قصه بدونی چیه. و بعد در یک اتفاق غیر منتظره افتادی توی فضای تک. به خاطر کنجکاوی که داشتی هر ابزار جدیدی، هر گجت جدیدی که می اومده دوست داشتی بری تجربهش کنی. در مورد اینکه حالا این محتوا چی برات داره و چه جایگاهی داره با هم دیگه صحبت کردیم و از اونور برای من مهم بود فرآیندت رو بیشتر بشناسم. اومدی کانتنت فرم رو که یه چک لیستیه برای خودت درست کردی، توی تیمت گذاشتی و مثل کتاب مقدستون میمونه برای ایده پردازیاتون بهش مراجعه میکنید رو معرفی کردی و با شیطنت و کنجکاوی من لطف کردی قوانینش رو هم برامون خوندی. ایوا راست میگی اسپویل شد. این کاریه که کوزی کورنر باهاتون میکنه. نیایید اینجا. نه کار باحالیه. مثلا این حساب بانکیمه حسین، اینم مامانم رو ببین، حالا اینو ببین. نه این خوبه. امیدوارم تو نسخه نهایی درش نیاری، چون به نظرم این کانتنت فرم میتونه خیلی ذهنیت بده به بچه‌هایی که قطعا دارن کار میکنن. چیز عجیب غریبی نیست. نه چیز عجیب غریبی نیست، خط فکری داره میده دیگه. حالا یه آدمی که 5-6 سال جدی تمرکز خودش رو گذاشته روی تولید محتوا و از اون ور از پایین ترین تجهیزات و امکانات اومده الان برای خودش تیمش رو داره، استودیوش رو داره و فولی بوکته به قول معروف. یعنی انقدر سرش شروع شده که هر روز برای خودش برنامه‌شو داره، ضبطاش به راهه.
این خیلی جذاب و هیجان انگیزه. بعداً باید در مورد این تجربه هم خیلی جدی و متمرکز صحبت کنیم. اون که تنهایی کار کردنه، تفاوتش حالا با تیمی کار کردنه از چه جنسه. اونم برای آدم‌هایی مثل من و تو که کنترل، میکرومنیج خیلی براشون اهمیت داره. آدمایی که ایدئالگران و دوست دارن همه چی به ترین نحو ممکن اجرا بشه، راحتم راضی نمیشن. خودت تو گفتگویی که داشتیم بارها غیر مستقیم گفتی دیگه، در نمیاد و احساس شکست بهم دست میده، فلان میشه، بیسار میشه. اینا نشون دهنده اون چیزای ذهنیه، مریضیامونه. در مورد این موضوعات با هم دیگه گپ زدیم، عمیق‌تر شدیم روی مدل کانتنت ساختنت، چطوری مخاطب رو درگیر کردن و یک جایی صحبتمون هم تکنیکال شد که حالا ما چطوری میتونیم احساسات رو در مخاطب بیشتر تحریک کنیم، بیشتر همراه خودمون بکنیم. در مورد تاثیر صداسازی، صداگذاری صحبت کردیم، موسیقی، طراحی صحنه، تصویر. در مورد این موضوعات تکنیکال صحبت کردیم. با هم یه مروری داشتیم خب چطوری میتونیم بیایم تروماهای خودمون رو وارد داستان کنیم. امیدوارم بری تستش بزنی، بفرستی، بگی واسه با اون ایده این خروجی ها در اومد. در مورد این صحبت کردیم که گاهی اوقات وقتی میخوایم در مورد محصول صحبت کنیم، شاید اگر به عنوان انسان ببینیمش یک جور دیگه ای تجربه کنیم، برداشت کنیم و درکش کنیم. 2 سوال آخر. اولیش چیه؟ این پادکست رو به کی تقدیم میکنی؟ نه آیا حرفی هست که میخوای بزن؟ حفظم همه رو. اینجوری هم که الان خب اینو میگی، الان اینجوری در مورد همه موضوعات صحبت کردیم. چیزی هست به نظر جا مونده باشه در موردش بخوای بگی؟ میخوام از خانواده‌ام تشکر کنم. نه جدی. حرفی بخوام بزنم، امروز صبح خیلی اتفاق، من صبح که بیدار میشم به یک آرامشی رسیدم، خدا رو شکر. چند ماه گذشته به واسطه دیسیپلینی که داریم، صبح که بیدار میشم یه تایم 1 ساعت 2 ساعت اینا رو با خودمم قهوه درست میکنم، پادکست گوش میدم، دوش میگیرم، کوزی کورنر گوش میدم اینا. و امروز خیلی اتفاقی یه همجوری توی یوتیوب داشتم رد میشم، یه ویدیو دیدم، گفتم بذار، عنوانش جالب بود، پلی کردم. یه آقای خشایار تاکس، خیلی چنل باحالی هم هست، یه ویدیو راجع به یه کتابیه، آقای گرین، میشناسی؟ آقای گرین احتمالا میگه که به صدای نه گرین اون نیست، منم اسمشو نشنیده بودم تا حال. کتابای مثل دیوید گرین داریم ولی قصه و اینا نیست. نه قصه نیست، دقیقا همونه، پس احتمالا دیوید گرین باشه. با ترجم ای داره اتفاقا، یعنی گرینیه که تشبیه داره. همونه فکر کنم اسمش هم دیدم، چون حالا من داشتم میشنیدم و اینا. ولی این آقای میگفتش که به صدای درونی خودتون گوش بدین. و من فکر میکنم اگه خیلی فکر کردم، بارها به این فکر کردم که چی منو موفق کرد. دوستایی که پایم بودن، تیمم، شرایطی که توش رفتم کار کردم، چی باعث شد که منو موفق؟ این سوالو خیلی ازم میپرسن. شانس، زیزی تو خیلی جاها شانس داشتی، نمیدونم فلانی بهت کمک کرد و اینا. در نهایت اونا همه اینا در نهایت بهت کمک میکنه، بله، ولی یک چیز امروز صبح بهش رسیدم و خیلی برام جالب بود. من به صدای خودم بیشتر از به صدای بقیه گوش کردم. این کارو هنوزم میکنم. با اینکه تو وقتی بزرگتر میشی خب ریسکای کمتری میکنی، مراقبتری و اینا. همچنان من تراپی میرم، مشاور بیزینس دارم، خیلی آدم‌هایی هستن که بهم کمک دارن میکنن، مشاوره میگیرم ازشون، ولی خیلی مراقب اینم که در نهایت صدای درون خودم رو گوش بدم.
و اگه مثلا اون قانونه یک کانتنت میشه که چیزی که دوست داری، به خاطر همونه که گم نشم تو مسیره. میدونی پول میتونه تو رو یه ذره لغزش بده، هممونم یه جاهایی اون لغزش رو داریم، ولی خیلی مراقب این ماجرا بودم. یعنی اون تعهدی که به خودم دارم اینه، یه بچه‌ای، یه کودکی رو من خیلی بهش نگاه میکنم، خیلی مراقب اینم. یعنی اگه مثلا میتونم وجدان خودم و آگاه نگه دارم، وجدان خودم و خیلی توی بیزینس بیارم وسط، به خاطر اون بچه هست. اون بچه یه رویایی داره و دلم میخواد اون به رویاش برسه. اون بچه خودمم و دلم میخواد که بگم که ببین من چشم به تو هست، من تو رو میشنوم، میبینمت هنوز و فکر میکنم هممون این صدای درونیه رو گوش بدیم که صدای درونی موقعی اتفاق میفته که تو بچه‌ای و هر چقدر سنت پایین تره تو بیشتر میتونی مسیرتو بفهمی، میدونی برای چی هستی، مسیرت چیه، بیشتر با چی حال میکنی و اجازه ندی که اون صداهای بیرونیه، نمیخوام پند طور باشه و این تجربه فقط خودمه و حالا این آقایی هم که امروز گفت تلنگرش بهم زده شد، صداهای بیرونی که بهت میگه به مامان بابات مثلا باید به حرف مامان بابات گوش بدی، مثلا نمیدونم پول خیلی مهمه، تو باید درآمد داشته باشی، تو باید نمیدونم شغلت یک شغلی باشه که مثلا دکتر باشی، مهندس باشی، چون شأن دیگه ای داره توی اجتماع. این صداهای بیرونی رو خیلی مراقبش باشیم. من فکر میکنم همه آدما فکر میکنن اگه صدای درونیشون رو گوش بدن برنده میشن. تو تکنیکی برای اینکه صدای درونی خودت رو متوجه بشی بشنوی داری؟ یه سری چیزا رو با خودم تکرار میکنم. مثلا اینکه یه سری حرفا رو با خودم مدام تکرار میکنم. سعی میکنم که خودم رو جلوی آینه ببینم و ببین کل زندگیه برا من اینه که من این زندگی، این یه باری که اومدم تو این زندگی و به قول آرش برحمن میگه یه حبابی هم که میاد تو این دنیا میتره که میره، من میخوام این زندگیه رو زندگی کنم و میخوام که خوشحال باشم توش. این که این چه تکنیکیه نمیتونم شاید دقیق بهت بگم که چه روشیه که صدای درونی خودم رو میتونم بشنوم. داری میگی دیگه چیکار کنم خوشحال میشه. آره کلش دنبال اینم. تو هر موقعیت اگر اینو بپرسی این ویدیو رو چجوری بسازم خوشحال میشم، امشب میخوام برم مهمونی چی بپوشم خوشحال میشم، 4 نفر دعوتم کردن 4 جا کجا خوشحالتر میشم. مرسی. ولی من تکنیک میگم. بگو ای بابا. همه چیو که تو میگی. ایده ها رو که خودش میده، میگه اینجوری ایده خفن‌تر نیست، این شکلی بهتر نیست کار کنی زیزی جان. بگو شوخی میکنم. نه بابا. ایده‌ایه که خیلی بیسیکه، یعنی آدما انقدر بیسیکه یادشون میره. اوکی. آتو رایتینگ، خودکار نویسی. یعنی چی؟ قلمو بذاری رو کاغذ هرچی اومد بنویسی. این برای صدای درونی است؟ صدای بیرونی رو خفه کردن و رسیدن به صدای درونی است. خب من این کارو میکنم. وقتی این کار انجام میدی اون حرفای اضافه‌ای که تو ذهنته همه دور ریخته میشه. بهش اگر اشتباه نکنم اصطلاحش مایند دامپینگ بود یا برین دامپینگ. دامپینگ میدونی که چی میشه؟ آشغالو دیدی دامپینگ میکنم. آره. این ذهنو خالی کردنه. این خانومه که نویسنده، اگه یاد نمیره بگم. بگو. این خانومه که نویسنده بود که گفتم دورش رو برام بگی، یادت اسمش چی بود؟ مارگارت اتوود. خانم اتوود یه جمله میگه که برای اینکه یه نویسنده خفن بشی، یه نویسنده بشی باید چی کار بکنی. حالا این ربطی به اون چیه ولی میگه که بنویس دور بریز. صدای درونه کجاه؟ تو عمقه.
تو وقتی شروع میکنی آتو رایتینگ کردن یا نوشتن و دور ریختن، چیزایی که تو سطح هی داره میاد هی داره زجه میزنه، میگه که صدای منو بشنو، منو بنویس، نمیدونم به من فکر کن، اونا رو تخلیه میکنی. بعد مغز میمونتو خاموش میکنی. حالا این تئوری ما نه نمیدونی؟ یه تئوری میمونه بازیگوش و آره. خب این کاملا شرقیه دیگه. یعنی تو میتونی مثلا کلی کارهای مختلف کنی که اونو آروم کنی و بعد بری سراغ اون مغز خلاق خودتو، جدی خودتو، اون چیزی که میخوای رو تجربه کنی. یکی این مدل نوشتن بود. تو قدم بعدی خاطر نوشتن و مرور کردن و قصه های از این دست که خیلی ها بهت پیشنهاد میدن. خب تو اونم باز دوباره موقعی که میخوای بنویسی چرا انقدر اصلا نوشتن اهمیت داره؟ حتی از حرف زدن اهمیتش بیشتره، چون موقع نوشتن تو دائم تو سرت داری به چیزی که قرار بنویسی روی کاغذ بیاری فکر میکنی. اگه قرار آگاهانه بنویسی خودکار نیست و مواجه داری باهاش میشی. تو میتونی با دغدغه‌هات چش تو چش بشی، با ناراحتیات، احساساتت، مشکلاتت رو در رو بشی. این باز میتونه به تو کمک کنه تا خودت رو بیشتر و عمیق‌تر درک کنی و اون صدای درونت رو بشنوی. و آخرین تکنیکی که میگم ریکورد کردن صداه. نه من اونو هیچ وقت انجام ندادم. با گوشیت درد و دل کن. نه. این برای کسایی که نوشتن سختشونه. مثل همون تمرینی که میگی من جلو آینه وای میستم با خودم حرف میزنم. آره. خب این حرف زدنم همینه. خیلی از آدما نمیتونن بشینن متمرکز بشن، سخت، فشار میاره براشون، ولی خیلی راحت میتونن گوشیشون رو به عنوان یه دوست در نظر بگیرن، برای اون شروع کنن حرف زدن. باحاله. آره. اینا چیزاییه که میتونه تو رو به خودت، به صدای درونت نزدیکتر کنه، با خودت مواجه بشی. کوزی کورنر تو یه جا اشاره کردی که توی خونم یه مبلی دارم، میشینم توش آزادانه فکر میکنم. کوزی کورنر اونجاست؟ یه جای دیگه ایه؟ برای چی کوزی کورنرم کجاست؟ یعنی چی؟ یعنی کوزی کورنرم برای خروجیایی که میدم یا؟ نه کلا کجا خلاق ترین حالت ممکنه خودت رو تجربه میکنی؟ ممکنه فضای فیزیکی نباشه، ممکنه موقعیت زمانی نباشه. واسه من به این سوال خیلی فکر کردم دیگه، هر بار که میبینم هر اپیزودو. نمیدونم. ولی الان من مثلا میدونم. چی؟ بازیگوشی اکتیو شده باشه. هر جا بازیگوشی اکتیو شده باشه. یعنی چی؟ برداشتی که از تو دارم، تو ذهن بازیگوشی داری، ذهن ماجراجویی داری. برای همین تو اون کاناپه که میشینی آزادترین حالت ممکن تصور کردن. چون اون آزادترین حالت ممکن تصور کردن، خیال کردن، یک چیزی رو توی ذهن تو، یک قفلی رو توی وجود تو باز میکنه که ایده ها سرازیر میشن. من فکر میکنم، حدس میزنم، کوزی کورنر تو زمانی اتفاق میفته که تو بازیگوشی داری انجام میدی. الان کوزی کورنرم میشه مبل خونه. آره. تغییر میکنه. گاهی تغییرش میدم به خاطر اینکه طبیعتا تو برای اینکه خلاق بمونی باید تست کنی. یه جاهایی یه وقتایی کافه فرقی نمیکنه. بیشتر شرایطای محیطی و جوی این چیزا خیلی رو من تاثیر داره. من به شدت وسواس دارم و مثلا همین الان که اینجا نشستیم مثلا دارم میفکرم که مثلا اون ظرف چرا اون شکلی وایساده، نمیدونم.
جایی که قابل کنترل برام این حالت تو خونمه دیگه. خونم میتونم هر جوری که دلم میخواد وسایلمو بچینم و در شرایطی که همه چی سر جاش باشه، ذهنم آروم باشه، لباسام مثلا اتو شده است، همه چی، اون موقع خیلی ذهنم خلاق میشه. الان کوزی کورنرم خونمه. علی، سوال آخر، این گفتگو رو به چه کسی تقدیم میکنی؟ من اصلا معلومه که به این سوال فکر نکردم. ببین جدی خیلی سخته به این سوال جواب دادن. به اینا بارها فکر کردم ولی آقای رئیس اینستاگرام، حالا بهش میگن رئیس اینستاگرام، آدم موسری، توی یه پادکستی میگه که خیلی میگفتش که من زاکربرگ بهم اعتماد کرده. یعنی توی مثلا 4-5 تا چیزی که میگم، مثلا میگه زاکربرگ به من اعتماد کرده، ما مثلا خیلی دعوا داریم، چالش داریم و اینا، ولی مثلا چون اینجا به من اعتماد کرد، چون اینجا به من، خیلی از این کلمه اعتماد استفاده میکرد. من داشتم با خودم فکر میکردم، از اونجایی که به این سوال فکر کرده بودم داشتم با خودم خیلی فکر میکردم. خیلی آدما توی این مسیر به من کمک کردن، خیلی چی میگن، به من هینت دادن، به من کمک کردن که زودتر شاید مثلا به این شرایط برسم. ولی یک نفر هست که فکر میکنم دلیل این که این مثال آدم موسری رو زدم اینه، یک نفر تو زندگی من بود، هست، ولی اون تایمی که بهش نیازشم، یه نفر تو زندگی من بودش که این حس اعتماد رو به من داد زمانی که من به خودم مطمئن نبودم. نگاهی که به من داشت و یادمه. نگاه آدما بعضی جاها شاید اون آدم نتونه مثلا کار خاصی برات بکنه، یا مثلا حالا حمایت چه میدونم مالی کنه، زمانی برات وقت بذاره با اینا، ولی بعضی وقتا یه آدمایی میان تو زندگیت یه جوری نگات میکنن که خودت اون نگاهو به خودت نداری، یا همجنس خودت به خودت نگاه میکنه. میدونی چی میگم؟ یعنی برابر نگاهی که خودت به خودت داری، برابر اون بهت نگاه میکنه. اون آدما میشن آدمایی که تو همیشه تو ذهنت میمونه، باشون وقت میگذرونی، میری پیششون، تو مهمونی میبینشون، اینجوری که بام حرف بزن، بام تایم بگذرون، چون بهت اعتماد داره و بهت میگه تو خفنی. ما دوست داریم اینو بشنویم دیگه، بشنویم که کارمون درسته، مسیرمون درسته. اون آدم برای من نیلوفر بود، یکی از دوستام، و یه زمانی این حسو به من داد. الان چرا؟ الان خیلی ها هستن به من میگن دمت گرم، خفن، ولی اون موقع من هیچی نبودم و اون آدم به من میگفت تو خیلی خفنی و دمش گرم. این پادکست رو دوست دارم بهش تقدیم کنم و بگم که برام خیلی استودیو بود باد؟ تو استودیو باد بود؟ نه، دوستمه و اتفاقا دوست من نبود، یعنی خانوم دوستمه، دوست بچگیام سپاس، که موقعی که ازدواج کرد با نیلوفر ما دیگه خیلی با هم صمیمی شدیم. یعنی به جایی که سپاس دوست من بمونه، دوست قدیمی من سپاس، الان که یادم میاد میگی دوست بچگیام و اینا، ولی فقط یه دوست مونده برام که سپاس از قدیم ها. سپاس زمانی که ازدواج کرد من دیگه با نیلوفر خیلی صمیمی شدم. بعد شاید مثلا همون بارهای اول اینو به من میگفت، یعنی هنوزم اونقدر منو نشناخته بود عمیق، به من میگفت تو یه روزی خیلی قراره خفن تر از این چیزی که هست، تو الانم خفنی. بعد من اعتماد به نفسم خیلی پایین بود، مثلا بودم نه اینجا مثلا این کارو که اینجا اشتباهه، اینا میگفت تو من میدونم یه چیزی میشی، و خیلی هم حمایتم کرد برای تهران اومدنم و تو خیلی از مسیرها کنارم بوده و هست، و اینکه واقعا همه جوره دمش گرم. خیلی ممنونم ازش. امیدوارم که آدم تو زندگی همچین دوستایی یه همچین نگاه‌هایی روش باشه. دست پشت زدن و دمت گرم گفتن. آره، این نگاه خیلی مهمه ها. نگاه بقیه. من 1000 تا فیدبک دارم میگیرم دیگه الان،
هر جا دارم میرم به میگن، خیلی مخصوصا از پارسال تا حالا که کانتنت رو دیدی که بله. خیلی تغییر دادیم، هر ایونت میرم اینور میرم دعوت میکنن دوستای خودم، همه دارن به من همه جوره میگن وای ایول آفرین او پی پی پورا فلان اینا. ولی این وسط یه نگاهی هست که مطمئن داره بهت نگاه میکنه ها. وقتی داری باهاش حرف میزنی نگات میکنه، داری باهاش گپ میزنی میگی آره مثلا من این کارو کردم، نگاهه بهت میگه باباری کلا این از اون نیلوفر، این از اون جنسه. نیلوفر بقیه باشید. اوه چه خفن. زیزی دمت گرم واقعا، خیلی مزه داد. مرسی که به کوزی کورنر اومدی. قربونت برم. مرسی از تو، دمتون خیلی گرم. و قربونه. من نمیدونی چقدر هیجان داشتم برای این پادکست، واقعا دلم میخواست که بیام. یعنی الان چند ماه تو سرم بود که من یه روزی برم کوزی کورنر بشینم با حسین گپ بزنم. خیلی ممنونم این فرصت رو برای چی میگن شنیده شدن من به من دادی و کارت خیلی درسته. لطف داری. من به عنوان فن کوزی کورنر اینجا، من اول فن کوزی کورنر بودم و بعد دعوت شدم. دم شما گرم. همونطور که دارید میبینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. بلندگو ما باشید، صدای ما رو به گوش کسانی که فکر میکنید کوزی کورنر براشون میتونه جذاب و مفید باشه برسونید. کوزی کورنر رو بهشون معرفی کنید. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.